بینندگان عزیز با سلام به شما، امیدوارم اوقات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید، اوقاتی بهتر در انتظارتون باشه. طبق معمول روزهای جمعه هر هفته با شما هستیم از ساعت 2 بعد از ظهر به وقت نیویورک، به وقت واشنگتن پایتخت آمریکا، به وقت شرق آمریکا، یا ساعت 11 صبح به وقت غرب آمریکا، کالیفرنیای زیبا که در آتش می سوخت و دیگه معمولی شده و خبری ازش نداریم، که بالاخره از شر این آتش ها جان سالم به در بردن دوستان، یا هنوز اونجا داره می سوزه. اگه لطف کنید در فیسبوک بنویسید که صدا و تصویر چگونه است، ممنون میشیم، چون ما هر روز در جهت این هستیم که صدا رو بهتر کنیم، تصویر رو بهتر کنیم. بعضی وقتا متاسفانه میزنیم یه چیزایی رو خرابتر میکنیم. و اما امروز 4 سپتامبر سال 2020 هست، برابر با 14 شهریور 1399. هوا اینجا به شدت گرمه، حتما در ایران گرما، و نمیدونم چند سالی هست که از قطع و وصل برق مثل که به اون صورت قدیم دیگه شکایت نمیشه، یا مردم عادت کردن و دیگه شکایت نمی کنن. این هم از این ماجرا. اجازه بدیم من این یه بلنگو رو یا میکروفون رو قطع کنم. گفتم ما تفاوت بلنگو و میکروفون و اینها رو هم قاطی کردیم. بازار سهام ایران به کجا رسید؟ یکی از دوستان ما که در سهام بازار ایران گویا فعالیت میکنه نوشته بود که دولت باید دخالت کنه. من واقعا متوجه نمیشم ایرانی ها برداشتشون چیه از بازار سهام. خود اینجا چندین بار اتفاق افتاده که سهام چنان رفته پایین، سقوط کرده، از بین رفته. سال 2008 نمونش اون شرکت هایی که برقی و اینا بودن، قبلش اون داتکاما بود و اینها، و هیچ وقت دولت به اون صورت دخالت نمیکنه. ولی ما ایرانی ها از اون ور خام طمع هستیم، دنبال سود بالا، از اون ور میخوایم دخالت کنه دولت. وقتی دولت دخالت کنه خب بالاخره آزادی ها کم میشه و اینها. در صورت اگر کسی دوست داره که درباره سهام و اینها صحبت کنه، مخصوصا بعد از این ماجرای فروش سلف نفت، که من متوجه نشدم یعنی پیش فروش نفت دیگه، حالا چرا بهش میگن سلف نفت، خب بگید پیش فروش نفت، و گذشت چند روزی آمد تو خبرها، به اصطلاح چرخید و داد و بیداد برپا شد و از بین رفت، و یکی از مشکلات جامعه ما همینه که فوری فراموش میکنیم و حتی میگن ما لانگ مموری نداریم، شورت مموری داریم، یادمون میاد دیروز و اینا چی شده، ولی یادمون نمیاد یه هفته پیش چی شده و الی آخر. امروز برنامه کانون آوا، خانم ثریا عبداللهی، مادر امیر اصلان حسنزاده رو داشتیم از ایران. حتما بعدا نگاه کنید، الان این ویدیو در کانون آوا داره روی بایگانی قرار داده میشه، میتونید اونجا تماشا کنید. تا آخر این هفته، یعنی تا هفته آینده، جمعه هفته آینده هم اینجا پخش میشه. آقای زمانیان منم سلام میکنم خدمت شما، لطف کنید بگید که صدا و تصویر ما چگونه است. من با بعضی از دوستان، این مثلا یه میکروفون جدیده، خیلی میکروفون ارزونیه، ولی از اون میکروفونایی که اینجا داشتیم و گرون بود و چندین سال استفاده میکردیم کیفیتش بهتره. خود ما اینجا دستگاهایی داریم که صدا رو بهمون میگه چقدر بالا و پایین میشه، بعد چقدر حس داره یا فیش داره. در صورت این مشکلات هست برای دوستان وقتی صحبت میکنن، چون ما صدای این دوستان رو از بلنگو میگیریم، از اسپیکر میگیریم، یه میکروفون میذاریم جلو اسپیکر، در سیستم آدیو میکسمون میتونیم از اسپیکر صدای اونها رو ببریم، ولی بعضی وقتا وقت کنترلش مشکل میشه و اینها. در هر صورت این چیزیه که ما اینجا استفاده میکنیم. بذارید من یه
تصویری رو هم به شما نشون بدم که شما بدونید چه خبر هست و اینجا چه میگذرد. ببینید این قسمت آدیو سیستمیه که ما اینجا داریم. فقط من تصویرش رو به شما نشون بدم. ببینید هر یه میکروفونی که اضافه میکنیم یکی از این خطا اضافه میشه و من مثلا میتونم این یکی هم باز کنم، صدا از اینجا هم بیاد، بعد میتونم وقتی مهمون داریم صدا از اسپیکر بیاد. همینجوری کنترلش اینجا دست خودمون هست. حالا آقای اکبری میگه صدا و تصویر الان حرف نداره. من یه چیز جالب براتون تعریف میکنم. قبل از برنامه قبلی من با ایران تماس گرفتم، چون اینترنت ایران چیز نیست، براشون هم نوشتم که لطفاً دستگاه های دیگه خاموش باشه که بتونیم به اصطلاح بندوید یا پهنای باند اینترنتتون رو برای اسکایپ، چون وقتی ویدیو استفاده میکنید خیلی چیز میگیره. مثلا تو ایران اگه کولر روشن میکردید برق زیاد مصرف میکرد، تفاوت داشت با پنکه. این ویدیو آدیو اینجوری صدا آنچنان بندویتی لازم نداره. مثلا 16 کیلو هم شما میتونی بفرستی، ولی مال ما رو 198 و اینها هست. الان بذارید بهتون بگم، الان فیسبوک داره رو 35 میفرسه، ویدیومونو داره رو 918 میفرسه. اینا رو همه رو مینویسه اینجا، آمار میده. حالا اگر ما کسی رو داشتیم اینجا که توی اتاق کنترل یا به قول معروف توی اتاق فرمان بود، به قول ایرانی ها. ببینید الان من اون تصویر رو نیمه کاره بهتون نشون میدم. شما ببینید اینجا الان مثلا نوشته ویدیو 1 Mbps، یعنی 1000 کیلو بیت برای هر ثانیه. طول عرضش هم نوشته 1280 در 720 برای تلویزیون های جدید. بعد باز اینجا نوشته آدیو الان شد 26. دلیلش هم اینه که روزای جمعه مخصوصا که از ظهر دیگه اینجا تعطیل میشه. بعد از اون ور توی کشورهای دیگه هم جمعه هست و همه دارن فیسبوک و اینترنت و اینا استفاده میکنن، میاد پایین. ما چون اینترنتمون اینترنت بیزینس هست، اینترنتمون پایین نمیاد. ولی خب وقتی فیسبوک بندویت آورده باشه پایین، ما دیگه کاری نمیتونیم انجام بدیم. اینجا بهش میگن باتلنک، مثل سر شیشه. شما حالا هر قد این شیشه بزرگ باشه، ولی اگه اون سرش کوچولو باشه، هرچی شما اینو اینجوری کنی از اون به اندازه اون گلوگاه میریزه. خب ممنون و متشکرم. آقای زمانیان میگه اینجا عالی، ایشون توی ایرانه، آقای اکبری توی آلمانه. میگن صدا و تصویر خوبه. بعضی وقتا از بس دوستان خودشون جایی که هستن اشکال داره، ما دیگه اطمینان نمیکنیم. طرف میگه صدا بده، ما یه مش اینجا ور میریم، بعد میگه ببخشید پشتش مثلا داشتم یه ویدیو دیگه روشن بوده، صدای اون بوده و اینها. دیگه روزگار غریبی است نازنین، باید بگذره، بسوزیم و بسازیم. و اما کمک های دولتی به مردم بیکار. یادتونه که اینجا بعد از اینکه این کووید 19 یا کرونا آمد، دولت قرار گذاشت به اونایی که کار میکردن کارشون رو به دستور دولت که برید بشینید خونه هاتون از دست دادن اینها، بر اساس پولی که سال قبل کار کردن یه حقوق هفتگی بدن. بعد خرابکاری شد، نتونستن کنترل کنن، چون دولت خوبی نداریم، چون ترامپ آدمی نیست که بتونه اصلا یه شرکتی رو اداره کنه. شما نگاه کنید تمام شرکتایی که اداره کرده با اون همه پول باباش که دستش بوده، همه ورشکست. معروفه، میگن کسیه که کازینو رو ورشکست داده. حالا آقای فرهنگ حمید، دوست یهودی ما از کالیفرنیا، برمیداره میگه آقای سربی شما چرا این چیزا رو میگی؟ میگم آقا من نگفتم که، اینو ترامپ گفته، ما فقط داریم نقل قول میکنیم، با ویدیوی خودش بهتون نشون میدیم. شما ببینید چقدر این چیزای مزخرف میگه که وقتی ما میگیم فلانی اینو گفته، شما خودت هم به چشمای خودت، به گوشای خودت باور نمیکنی. اجازه بدید من امروز میخواستم برای شوخی و مزاح قبل از اینکه برنامه رو شروع کنیم بشینم اینجا بگم یه چند تا فوش بدیم با آخوندا. چون یه خانمی برای من نوشته بود آقا چرا از آخوندا صحبت نمی‌کنی؟ گفتم خانم اختیار دارید، ما هر روز که برنامه رو شروع می‌کنیم نیم ساعت اول فقط فوش خواهر مادر میدیم با آخوندا، و چقدرم تا حالا موفق بودیم، چه قدم‌هایی به پیش بردیم. بعد ایشون
بنده خدا مثل که خیلی آدم ساده ایه، اگه ساده نبود طرفدار ترامپ نبود. نوشته بود که خب پس من سعی میکنم از برنامه های آینده قبل از برنامه بیام بشینم نگاه کنم. یعنی شما واقعا میشینی که یه تلویزیونی فقط فوش بده به آخونده؟ خب خانم نازنین، خواهر گرامی، مادر عزیز، هر چی ولی بستگی به سنتون داره، دختر بنده، اگر 40 سال 20 ساله که تا رادیو تلویزیون ها تو آمریکا راه افتادن برای ایرانی ها، 20 سال این همه فوش دادن، اون خانم رکسانا گنجی، اون نمیدونه آقای شهرام همایون، اون دیوانه سعید سکویی و الاخر فوش دادن به جایی نرسیدیم. خب فکر نمی کنید فوش دادن فایده ای نداره؟ بیاین با منطق مشکلاتشونو بگید. بله اینکه آقای کروبی با کمال پررویی نوشتن در حبسه، ولی ببینید مهمونی هایی که میره این ور اون ور، از منی که تو آمریکا هستم جاهای قشنگتر، بعدم تازه اومده که سعی کنید 1400 حتما در رای گیری شرکت کنید. حالا کیه کروبی؟ مردم میگن مموریشون فراموش میشه، لانگ ترم مموری، این حافظه دور ندارن. این آقای کروبی مسئول بنیاد شهید شیخ کروبی، این آقای میر حسین یا حسین موسوی نخست وزیر بوده زمانی که این همه آدم باگناه و بیگناه رو زدن کشتن. اگه باگناه بوده شما بردیش دادگاه، حالا تو زندان داره جرمشو میکشه، محکومیتشو میکشه، دیگه شما حق نداری بیاریش بیرون اعدامش کنی. که البته میگن چون مجاهدین بعد از قرارداد آتش بس بین ایران و عراق حمله کردن، خمینی و دار دستش دیدن به اصطلاح باختن یه چیزی رو، آمدن و این کار کردن، و دلیلی شد که مرتضوی آیت الله مرتضوی بود دیگه، نه بعد رفت کنار، اصلا گفت آقا نخواستم نه این ولایت فقیر رو میخوام و نه این حکومت جمهوری اسلامی رو. خلاصه برگردیم به این بیکفایتی، عدم مدیریت، که هر روز برای خودش یه مشکلی میسازه. ترامپ از چند روز پیش، چند هفته پیش که خواهرش آمده 15 ساعت نوار و داره توضیح میده که این همش دروغ میگه، کلک میزنه، حتی به فامیل خودش کلک میزنه، چنین چنان، تا همین امروز صبح که گندش بالا اومده که یادتونه این وقتی رفته بود پاریس، اونجا بارون آمد و گفت نرفتم به خاطری که هلیکوپتر میگفتن به خاطر مواش بارون نخوره، نرفته بود سر قبر اون به اصطلاح شهدای جنگ آمریکا و اینها، و امروز معلوم شده که چند نفر گفتن که اون ترامپ گفته برم برای چی، اینا یه مشت سرباز بزدل و بازنده بودن که مردن. این حرف رو به جان مکین هم گفته بود، ولی چون آدم دروغگویی هست الان آمده گفته نه من همچین چیزی نگفتم. صبح تا حالا دارن نوارش رو پخش میکنن که به جان مکین گفته بود که شما که دستگیر شدی و اونایی که اینجوری کشته شدن و فلان، اینا آدمای نادانی بودن، بلد نبودن چجور بجنگن و الی آخر. یه چیز دیگه که تو 3 روز گذشته با سر صدا به پا کرده اینه که منتظری، ببخشید میگم مرتضوی، جلیل مرتضوی رو با اون یکی هم بود سعید مرتضوی مال دادگاه، دیدی یکم هم فکر کردم، ولی این مموری دیگه وقتی قاطی میکنی اینجوریه. آقای منتظری، آیت الله منتظری که بهش میگفتن گربه نره، خیلی هم انگلیسی بلد بود، انگلیسی خونده بود، برید حتما نوار انگلیسیش رو پیدا کنید، وقتی مصاحبه میکنه با بی بی سی با اونا انگلیسی صحبت میکنه، حتی یه شعر انگلیسی هم براشون میخونه که مرد دانا آن است که شبها زود بخوابه و صبحها زود بیدار شه. خیلی ممنون که شما این رو تصحیح کردید. و بله، یه ماجرای دیگه ای که ترامپ درست کرده بود این بود که گفته بود حالا که اینا میگن رای با به وسیله نامه و پست، طرفدارای ترامپ برید 2 بار رای بدید، یه بار با پست، یه بارم برید اونجا اینجوری امتحان کنید. بعد همه گفتن آقا این مثل این میمونه که شما بگی من میخوام برم بانک رو به اصطلاح بانک رو بزنم که ببینم سیستم امنیتیشون، سیستم سکیوریتیشون خوب کار میکنه یا نه، و مگه شما هر ماه بیل و نمیدونم از اون ور چک و اینا رو نمیفرستی با پست، چگونه اطمینان میکنی؟ حالا سر رایگیری، چون این میدونه که گند زده تو 4 سال گذشته و تعداد کمی ممکنه بهش رای بدن،
اون هم افرادی که دوگمن و میگن مرغ یه پا داره، به هر کدومش میگی آقا در 4 سال گذشته وضع شما بهتر شده، طرف میگه نه، میگم آقا 4 سال گذشته وضع آخوندا گشنگی میکشن و مردم ایران وضعشون بهتر شده، میگه نه، میگم خب پس این چی کار کرده؟ بعد طرف میگه همه کارهایی که گفته کرده، میگم نیم وان یکیشو بگو. تنها دیواری که دور اینجا درست کرد دیواریه که دور وایت هاوس کشیده، بیان ببینید دیواریه که اونجا کشیده و دیوار مجازیه که بین دور آمریکایی‌ها کشیده که هیچ کشور دیگه آمریکایی‌ها را نمیده. یعنی اینقدر نگران بودید که ایران رو دیگه کسی را نمیده، اینم عین آخوندا کاری کرده که کشورهای دیگه آمریکایی‌ها را نمیدن به دلایل مختلف. و اینم از ماجرای کمک‌های هفته 600 دلار رو قطع کردن، به اصطلاح جنگ‌های حیدر نعمتی بین اینو دموکرات ها و نانسی پلوسی و اینها بود و اینا گفتن خب ولی یه هفته دیگه میدیم. نانسی پلوسی احمقانه گفت نه، ما باید تا آخر امسال بگیریم، اینا هم ندادن. الان هم مردم چند هفته است پول ندارن، بعضی جاها صفایی که برای خوراک گرفتن، برای قوطیایی که توش نمیدونم کن و کنسرو و میوه و برنج و آرد و روغن هست، ساعتها مردم آمریکا دوستان تو صف وای میسن. مردم آمریکایی که محصولاتشون رو میریختن تو دریا که قیمت رو بتونن کنترل کنن و قیمت پایین نیاد، میخریدن از به اصطلاح زاره، میریختن نابود میکردن که زاره ضرر نکنه، الان با این بنبست مواجه شدن. بعد شما میدونستید که کشورهایی هستن که به شما پول میدن که اونجا زندگی کنید. بعضی وقتا ایالتایی هست تو آمریکا که به شما پول میده اونجا زندگی کنید. حتی یک شهری در ایتالیا هست که برسم بهتون نشون میدم، اسمشو میگم، عکسش نشون میدم، که به شما پول میدن که اونجا زندگی کنین. این دلیلش اینه که بر اثر مهاجرت افراد یا به اصطلاح مصیبتایی که حالا یا طبیعی بوده یا هرچی به وجود آمده، از جنگ گرفته تا آتش سوزی تا آتش فشان، اون جمعیت اون مناطق کم شده به حدی که نگران کننده است و دولت میاد فکر میکنه که ما پول بدیم مردم رو اینجا نگه داریم، حالا برای یه ماه یه سال هرچی، تا اونا بتونن دوباره اینجا رو آباد کنن. و من دیدم که یکی از شهرهای ایتالیا هم اونجا هست. اگه رفتید ایتالیا حتما به ده ما، به دهکده ما سر بزنید. دهکده‌ای هست به نام سوربی، S-O-R-B-I در ایتالیا. بله این مال ماست، مال جدمونه. آخه ما جدمون ایتالیایی بوده، از ایتالیا اومدن شیراز. میدونید شراب شیراز در ایتالیا بهش میگن، یا در فرانسه، فرانسه بهش میگن سیرا. و دعوا هست سالهای سال. اون میگه آقا من 500 سال دارم اینجا میکارم، اینو به دست میارم، اول میارم، مال منه. شیرازی ها میگن آقا 7000 سال اینجا ما یواشکی داشتیم چیز میکردیم، خمره هاش موجوده و الی آخر. حالا ما این وسط یه دهکده نقلی گیرمون اومد، ده سوربی توی ایتالیاس. اگه رفتید حتما برید اونجا تماشا کنید. خب ما هفته پیش به شما گفتیم که اگه بخواید یه برنامه بزنیم، فیلم ببینیم، راجع به فیلم و اینا صحبت کنیم. حتی یه فیلمی رو بهتون گفتم اسمش 5 تا 5، دیدید یا ندیدید؟ فقط یک نفر راجع به این فیلم نوشت و اون هم آقای پتیک بود. و حالا من چون کسی چیزی ننوشت میگم ولش کن، یا نگاه کردن نمیخوان، تنبلن نمیخوان بنویسن، یا نگاه نکردن هنوز، پس ما خرابش نکنیم. در صورت فیلم های خوبی هست. میگن که تا قبل از فروپاشی دیوار برلین، برلین غربی هم به ما 8% درآمدمان پول میداد. آها همینجا مثلا فلوریدا به یه صورت دیگه ای پول میده. میگه که شما اگه بیاین اینجا ما مالیات استیت یا ایالتی رو از شما نمیگیریم. خب خود این بعض وقتا 15% میشه، 12% میشه، اینجوریه. ولی اون کشورهایی که من میگم مثلا میگه ما مایی 2000 یورو بهتون میدیم که برید زندگی. الان میدونم اکبری کیفشو بست، آماده است که منم از اینجا برم آلمان یه ماشین کرایه کنیم بریم اون
ایتالیا. خیلی دارم میخواد اروپا رو با ماشین بگردم این ور اون ور، و حالا که متاسفانه حالا که این کرونا حتی اون جایی هم که مرز نداره خودشون مرز بندی کردن و حتی شهر به شهر مشکل داره. میگه که آقای سوربی چی شد یادت رفت به آخوندا فوش بدی تا اون خانم دلش خنک بشه؟ اتفاقا فکر کردم که زنگ بزنم با فیسبوک بگم خانم ما الان اینجا نشستیم، شما بیا فوش بده، چون هرچی ما فوش دادیم و دیگران فوش دادیم که اتفاقی نیفتاد. شاید فوش شما، ببخشید اون وقتا میگفتن فلان چی دست و پا نداره تو خیابون را بیفته، بعدم بره در بزنه طرف بگه چیه، بگه من فلانم، فلان آلت جنسی هستم، اومدم برم فلان جای مثلا خواهرت مادرت. و این بیچاره خانم ها فوش هم خواهر مادر، یکی نمیگه فلان فلان بابات، یکی نمیگه فلان فلان بابات برادرت، البته میگن مثلا پدر سوخته و اینا، ولی فعلا برادرام است که از فوش خوردن دور هستن. این خانم رو اگه پیدا کنم توی فیسبوک ممکنه زنگ بزنم بگم خانم شما لطف کنید یک کم فوش بدید، ما خسته شدیم. چی بگه آدم؟ خب آقای اکبری نوشته من 5 در 5 رو دیدم، خیلی خوب بود. فهمیدی چرا اسمش 5 در 5 بود؟ 5 تا 5، 5 در 5 که میشه مساحتی جای اینا، 5 تا 5 یا 5 تا 5 و مثلا میگن 5 تا 5 تا، ولی این 5 تا 5 بود. متوجه شدی چرا اسمش 5 تا 5 بود؟ اینو اگه دوست داشتی بنویس و در مورد صحبت کنیم. یکی از این کشورهایی که به شما پول میدن چرا؟ و یه انشاء دختر 10 ساله این هفته باز روی اینترنت پخش میشد که هم آقای آریانپور ارسال کرده بودن برای من و هم پتیک لطف کرده بود فورواردش کرده بود. من این نامه هایی که میاد بعضی هاشو میخونم، خب میگم اینم یه چیزی مزخرف دیگه میندازم دو، بعضی هاش یه مقداری اثر میذاره و باعث میشه آدم فکر کنه. اونو مثلا در موردش یه چیزی می‌نویسم یا یه چیزی میگم و اینها، این یکی از اونها بود. بذارید من ببینم میتونم پیداش کنم تا بخونم و جمله با جمله با هم پیش بریم. من حتما اونایی که برنامه‌های منو دیدن میدونن بارها گفتم این چیزی که ما به ایرانی بهش میگیم انشا، اینجا میگن اسی. و کلن از زمانی هم که بچه بودم همون از دبستان شروع میشد انشا، فکر کنم از کلاس 4 و 5 و 6 یا 5 و 6 شروع میشد. بله آقای اکبری میگه 5 بعد از ظهر تا 5 صبح. من فکر کنم شما درست میگی، بعضی از دوستا گفتن برای که 5 نفر بودن تا 5 صبح، فکر نمی کنم اون باشه. اتفاقی که افتاد از 5 عصر بود که بعدم بلافاصله هوا تاریک شد تا 5 صبح، و نشون میداد که چگونه 12 ساعت زندگی یک آدم موفق یا ناموفق، عقده‌ای یا معمولی رو میتونه اینجوری عوض کنه. و اگه همچین شرایطی برای شما پیش بیاد شما چه کار میکنی؟ شما چه چیزایی رو که توی زندگیت انجام دادی برمیگردی و میگی این اشتباه بوده دیگه این بار انجام نمیدم؟ توی آمریکا هم رسمه، توی مصاحبه میپرسن از طرف اگه دوباره به دنیا بیای آیا بازم همین کارا رو انجام میدی؟ بعضیا میگن مسلما نه، بعضیا میگن که بله، یعنی اینقدر به خودشون مطمئنن. در صورت ممنون و متشکرم. ایشون نوشتن 5 بعد از ظهر تا 5 صبح. اینجا خب نوشته بودن 5 تا 5 را تماشا کردید، حالا نشون میده که 2 نفر حداقل تماشا کردن، آقای پتیک بوده و آقای اکبری. بله وقتی ما چند تا کلاس رادیو تلویزیون گرفتیم یکیش این بود که گفتن دستاتونو اینجوری نکنید، اینا هم بهش میگن هات داگ، سوسیس و اینا رو وقتی چیز میکنن اینجوری نکنید، شما میتونی دست اینجوری بذاری، میتونی اینجوری بذاری. حتی دیدین توی عکاسی ها از دم مثلا درشیخ عکاسی کاروان را میافتادی میمدی بالا و اینا، همه عکس ها اینجوری بود دست رو دست، و اینجا هم همینجوره، خانم ها هم که اینجوری، آقایون هم با ساعتشون اینجوری و الی آخر. حالا من هر وقت اینجوری میکنم یاد اون کلاسی میرم که سال 22 سال پیش رفتم و یه کلاس کوتاهی راجع به گویندگی و اینها، و یادتون میده که حتی اگر مهمون دارید مهمونتون نیامد از نور چراغ میتونید صحبت کنید، از مشکلات روز زندگی صحبت کنید. که من تو همون کلاس هم گفتم ما ایرانی ها از این لحاظ
کمبودی نداریم. اون خانم آمریکایی که معلمم بود گفت چرا؟ گفتم برای که کشور ما هر روز انقدر مشکلات و معضلات براش پیش میاد که ما میتونیم ساعتها بدون مهمون یا بدون طرف مقابل صحبت کنیم. صحبت از مهمون شد. آقای امیر حسین لادن امروز با ما هستن، با آقای فرزاد نیساری هم به اصطلاح تماس گرفتم تا با ما باشن، ایشون کار داشت نمیتونه هفته آینده با ماست. پس ساعت 3:30 بعد از ظهر با آقای امیرحسین لادن هستیم و امروز ساعت 6 بعد از ظهر به وقت واشنگتن که میشه 3 بعد از ظهر به وقت کالیفرنیا با آقای عباس سعیدی هستیم. آقای عباس سعیدی متریالیست هستن، ولی من اون روز احساس کردم یه جورایی دیگه این متریالیست بودن رو خیلی ایشون دوست نداره و میخواد بگه که من به اصطلاح عوض شدم به یه جای دیگه. ببینیم به کجا رسیدن بعد از مثل اونایی که انقلابی بودن. میدونیم مثلا آقای امیرحسین لادن خب یکی از اونایی بودی که از رژیم شاه ناراضی بوده، در آمریکا نشریه چاپ میکرده ولی و میشه گفت انقلابی بوده، ولی بعدن میگه این انقلاب از ما دزدیده شد. من یک کسی هم که نه انقلابی بودم نه قبول داشتم، مأمور حکومت نظامی بودم و من فکر میکنم دزدیده نشد. چیزی که هست دیگران فریب خمینی و همراهانشون خوردن. خمینی با همراهانشون از 15 سال قبلش، سال 1342، اینا با برنامه قدم به قدم پیش رفتن و تا روز آخر که به اصطلاح حکومت رو در دست گرفتن. در این موارد هم اگه خواستید میتونید مهمان برنامه ما باشید و صحبت کنید. میگه که از حیوان نجیبی است را هم من به گفته شما دیدم، عالی بود. خب پس تنبل چرا چیزی ننوشتی درباره اینها؟ اون فیلم از حیوان نجیبی است منو یاد فیلم چی بود که گشت ارشاد انداخت که بعضیا میرفتن جلوی دخترا و پسرا و اینا رو میگرفتن. اونم اگه ندیدید برید ببینید، گشت ارشاد. اینا قدیمی هن ولی من بعضی فیلم ها رو که قدیمی تر هستن ترجیح میدم به فیلم های به اصطلاح جدید. فیلم های جدید ایرانی خیلی افتضاح شده. یه فیلمی رو دیدم به نام چارسو، هی میگفتم خب حالا من نگاه کنم ببینم این چی میخواد بگه، چی میشه. دیدم مزخرف. هنرپیشه خوبی آقای محمد رضا فروتن اگه اشتباه نکنم، ولی خیلی افتضاح، مثل که داستان رو ول میکنن تو خیابون، به ماشینه میگن برو حالا اینجا شلوغه بپیچ این و اینجا شلوغه بپیچ اون و شما نگاه کنید شاید برداشت شما یه چیز دیگه باشه. بله آقای مصبا میگن که حتما در فرصتی در خدمت شما خواهم بود. خدمت از ما میگه آقا پرامیس پرامیس پرامیس، شما همش قول میدی. اون دفعه هم قول دادی وقتی میای آمریکا بیای بهمون سر بزنی، حتی اگه کالیفرنیا هستی نمیای واشنگتن، از طریق اسکایپ و اینها که نیامدی، گرفتار بودی. انشاء دختر 10 ساله و ما ایرانی های بیچاره بیاین. یه فیلمی هم هست مال بهروز وثوقی به نام سازش با خانم نوری کسرایی. من خانم نوری کسرایی رو به عنوان هنرپیشه زن خیلی دوست داشتم یا دوست می داشتم به قول ما شیرازی ها. و یادمه یه دفعه هم حتی آمده بودن حمام گلدسته شیراز. این حمام گلدسته یکم بالاترش خونه عموی من بود و پسر عموی من که خیلی عاشق سینما بود و اینها، یه روز آمد به من گفت که اینجا میخوان فیلم پر کنن و ما هم میتونیم بریم. و من یادمه رفتیم اونجا وایسادیم، یه صحنه بود قرار بود که این خانم سوزان کسرایی لخت باشه سر بینه حمام باشه و وقتی دید این همه جوون چشما اینجوری گفت نه من نمیتونم جلو اینا لخت بشم. رفتن ببخشید یک خانم تنفروش یا فاحشه رو از شیرین بیان شیراز آوردن و اون قسمت لخت شدنشو اون عوض به اصطلاح عوض. بعضی وقتا فیلم میگرفتن از یه نفر، شما فکر میکردین این لخت شده ولی اون لخت نشده. الحمدلله توی فیلمای ایرانی قبل از انقلاب این مشکلات اصلا نبود. از فیلمای لاندا بوزانکا و از کشورهای دیگه ما خیلی سریعتر پیش رفته بودیم. آقا خانم فیلمای هندی هنوز تا هنوز همدیگر رو ماچ نمی کنن. برید نگاه کنید. من یه دفعه
به یه نفر گفتم تو تبلیغات آمریکا شما نمیبینی که آبجو رو بنوشن تبلیغ که میکنه بگی مثلا کرونا یا بگی مثلا بادوایزر به سلامتی. چند نفر گفتن آقا مگه میشه ما خودمون دیدیم که آبجو میخورن. گفتم شما از امروز تا برنامه آینده نگاه کن، عکس بگی یا فیلم بگی برای من بفرست، من $100 به شما میدم. اگر شما دیدی من درست میگم $10 بفرست. همشون پیغام گذاشتن آقا درست میگی، ما همین که دیدیم این میریزه تو لیوان یا میگیره دستش اینجوری بعد که میذاره زمین انقدرش خالیه، مغز ما به ما گفته این نوشیده، این تکنیک فیلمه، این هنر کارگردانه. مثلا الان تصادف تو ایران ماشینا گرونن دیگه، نشون میده یه ماشینی با سرعت میپیچه بعد یه ماشین مال جانکیارد رو نشون میده، یا اصلا همون ماشین رو یه مش رنگ و اینا زدن بهش، یه مش لجن مالیدن روش که یعنی تصادف کرده. در صورتی که اصلا نمیتونن افورد کنن یه بنز تصادف کنه چنین و چنان. سازش به روز وثوقی نوشافرین و آرمان. نه خانم نوری کسرایی، حاضرم شرط ببندم، برید یه نگاه کنید، مخصوصا اون خالش. و نوری کسرایی یه هنرپیشه‌ای بود که سبزه بود، برخلاف تمام هنرپیشه‌های ایرانی که باید سفید مفید بودن. از اون خانم تایید، فرزانه تایید که قبلا زن پرویز کاردان بود، تا اون خیلی ها بودن، این خانم سبزه بود. شایدم ما شیرازی هم چون سبزه هستیم به همین دلیل بود که من از ایشون بیشتر خوشم میمد. حالا نگاه کنید، اگرم نوشافرین بوده که حتما انقدر من فکرم دنبال چیز بوده، نوری کسرایی گفتن کی بود که فکر میکردم اونه. سه بار تا حالا آوردم که این نامه رو من برای شما بخونم و ببینم که چی میشه. نامه پزشکی از راه دور، کجا گذاشتمش؟ یک لحظه من براتون این رو با سرعت بنویسم اینجا، فایلی که ارسال شد. بله، و میخوام وقتی من این نامه رو میخونم شما خودتون رو بذارید جای این دختر 10 ساله. دختر 10 ساله میشه یا کلاس سوم یا کلاس چهارم، بستگی داره کی دنیا آمده باشه، چه موقعی رفته باشه مدرسه. و در کلاس سوم یا چهارم شما ببینید یک همچین انشایی اصلا امکان داره. اگر نداره چرا دوستان اینا رو مینویسن و چرا بعضیا ارسال میکنن؟ نوشتن این چه دردی دوا میکنه؟ ارسالش برای دیگران چه دردی رو دوا میکنه؟ و آیا این به خودمون قرم قرم نمیگیم؟ و بذارید تا این هستیم یه آماری بهتون بدم. پتیک میگه که از زور بیخوابی به حساب و ارقام بدهی آمریکا پناه آوردم. در سال 1803 یعنی چقدر 200 سال تقریبا پیش، با بدهی 13 میلیون و امروز با بدهی بالغ بر 24 تریلیون تقریبا 2 میلیون برابر. جالب آن که در زمان جنگ سیویل یا جنگ‌های داخلی بین 1860 تا 1869 بدهی 40 برابر جنگ اول جهانی، بدهی 40 برابر جنگ اول جهانی 9 برابر، جنگ دوم جهانی تقریبا 3 برابر، جنگ عراق 3 برابر گزارش شده. ضمناً بدهی تقریبی هر فرد آمریکایی $70,000 است. فکر کنم برای سردرد تا یک هفته کافی باشه. بله، و متاسفانه این هست. این تا چند سال پیش $30,000 بود. بله، میگن آره نوری کسرایی هم بود. نه عزیز من، آقای زمانیان، سیاست مداری با من صحبت نکن. نوری کسرایی و آرمان و بهروز وثوق، این سه تا هنرپیشه‌های اصلی این بودن. حالا اگه خانم نوشافرین هم بوده، اولا نوشافرین اون موقع فکر نمی‌کنم وارد سینما شده بوده هنوز. و کلک نزن، بگو بله سوربی من اشتباه کردم، نوری کسرایی که شما گفتید درست بود. این خیلی خوبه، آدم راحت میشه.
اونی هم که مثل سوربی اینقدر اصرار کرده که نه خیر من اشتباه نمی کنم، اونم دیگه خفه میشه هیچی نمیگه، میگه آقا آقای زمانیان که داره میگه بله تو ما درست میگی. میدونید سعی کنید دیگران رو با منطق، با پوزش، با عذرخواهی خفه کنید. این با سر پنبه میبرن، یادتونه با پنبه سر میبرن. خب پس فیلم سازش رو برید ببینید، فیلم اسب حیوان نجیبیست رو برید ببینید، گشت ارشاد رو هم برید ببینید و من ببینم این نامه آقای آریانپور رو پیدا میکنم یا نه برای اطلاع شما. خب حالا ایشونم یه چیزی فرستادن، اثرات نخوردن آب. خب همه ما میدونیم که چه ضررهایی داره نخوردن آب، ولی ای کاش یک کسی محاسنات خوردن آب رو به ما بگه که خون رو رقیق میکنه، اعصابتون رو راحت میکنه، پوست رو میگن خیلی سالم نگه میداره. خیلی ممنون نوری کسرایی درگذشت و متاسفانه نوری کسرایی وقتی فوت شد دو سه روز تنها تو خونه مثل که هیچ کس خبر نداشته و این هم یکی از مشکلات زندگی های جدیده. بذارید من این تصویر رو براتون بزرگتر کنم، اینو بخونم. امیدوار باشم که شما هم آب بیشتر بنوشید. اینه مشکلات بزرگیش، میگه تشنج شدید، تورم مغز. حالا خیلی جالبه، بدنی که خشک میشه باید مغز هم چروکیده و خشک بشه، ولی تورم میکنه. شما میدونید خیلی ها تو تصادف، وقتی تصادف میکنن مغزشون تورم میکنه به حدی که استخوان کله رو سوراخ میکنن با مته، با دریل، و اگه این کار رو نکنن اصلا طرف میمیره، فلج میشه. نارسایی کلیه، کم شدن انرژی، خستگی مفرط، گرمازدگی شدید، اختلال در فعالیت انتقال دهنده های عصبی، احساس سستی در انگشتان دست و پا، تجمع سموم در اثر دفن نشدن. یعنی شما آب که میخوری هی سموم بدنت میره بیرون. سخت شدن عملکرد نفسی یا تنفسی، اختلال در فعالیت مغز برای انتقال اکسیژن، اختلال در سیستم بینایی و شنوایی، جمع شدن و گرفتگی عضلات، تغییرات شدید فشار خون. بذارید یه بار دیگه این پایینش هم به شما نشون بدم که به نظر من هر یک کدوم از اینا کافیه که همین الان هممون یک یه لیوان آب ورداریم و به سلامتی همدیگه بنوشیم. تغییرات شدید فشار خون، بالا رفتن حرارت بدن، لخته شدن خون در رگ‌ها، که این لخته شدن خون بعضی‌ها رو فلج می‌کنه، بعضی‌ها رو سکته مغزی و قلبی و اینا میده، چون اون خون بعدن راه می‌افته میاد و اینجوری میشه. سردرد و سرگیجه، تند شدن ضربان قلب. اجازه بدین پس من هم به سلامتی آقای تیمسار آریانپور هم به سلامتی شما یک جرعه آب بنوشم. حالا من از همون قدیمم آب زیاد میخوردم، شما باورتون نمیشه، من وقتی هم یه جا هستم آب جو میخورم، با آب جو هم آب میخورم و بعضی از دوستان خندهشون میگیره، میگیم حالا شما بخند، اب نداره. بذارید من این نامه رو پیدا کنم. عجیبه ها، آقای آریانپور اینجوری پیداش کنه. سیستم ما فکر کنم دوز داره، این یه کامپیوتر جدید گرفتم، فردا هم میخوام یه سیستم جدید بهش اضافه کنم و امیدواریم که به اصطلاح بهتر بشه و شما هم راضی تر باشیم. بله اسم این انشا هست میخواهم فاحشه شوم. حالا شما نگاه کنید، قبل از این آقای آریانپور نوشتن که دوستان عزیز در آبان ماه 1353، ببینید دوستان، دولت شاهنشاهی، ارتش شاهنشاهی سالها قبل از انقلاب مشکل داشت، فرار مغزها اتفاق افتاده بود، ولی هیچ کس جرأت نداشت به شاه بگه، اگه میگفتنم شاه کمدان بود اونو میکنه، مثل ترامپ طرف تا یکی میگه فلان اونو میکنه بیرون، یکی دیگر میاره.
روز اول میگه خوبه، بعد میگه نه این بیشعوره فلانه بمانند، نمیفهمه خودش بیشعوره. 1353 چهار سال قبل از انقلاب، آبان تا آبان 57، چهار دو سه ماه هم بعدش بهمن 57، چهار سال و چهار ماه بگو قبل از انقلاب، هنگامی که آقای آریان پور از نیروی دریایی خودشون رو کنار کشیدن، در آخرین ملاقاتشون با ارتش بود ظاهری، همون که ظاهری ازهاری بیچاره نوار که پا نداره که همینجام بود، ویرجینیا بود تا مرد و اینها، میگه در ملاقاتی که با ازهاری داشتم، ازهاری از من پرسید با خروج از نیروی دریایی در نظر داری چه کاری را انجام دهی، چون اعلیحضرت فرمودن هر کاری میخواهد به او بدهید. جواب دادم میخواهم بروم جاکشی کنم، تا این زمان هر کاری انجام دادم سودش به جیب دیگران و شماها ریخته شده، حالا میخواهم جاکشی کنم که سودش به جیب خودم بریزد. البته ازهاری جوابی به من نداد و خاموش ماند. ازهاری گویا یه کمی هم مذهبی بود، من یه بار تو فروشگاه اینجا دیدمش، همون عینک دودی سیری هم که با دودی ذره‌بینی که میزد، و بعدم هیچ وقت باهاش نه صحبتی داشتم نه چیزی. آقای مصباح هم میگه از فردا برای یک هفته در کالیفرنیا خواهم بود، در صورت برای شما مناسب باشد میتوانم در بازگشت از طریق واشنگتن برگردم. دستت به دامنم، این دفعه که دیگه نمیگی بلیط واشنگتن و هتل تو اینا رو ما بخریم، چون تازه اگه بیایم نمیتونیم بیان بشینیم یه جا، از طریق اسکایپ یا فیسبوک یا زوم با هم مصاحبه میکنیم. امیدوارم سفر خوبی داشته باشید. این از و اما مقاله یا انشاء میخواهم فاحشه شوم. دوستان شما به من بگو که آیا این انشاء یک دختر نه پسر، دختر 10 ساله در فرهنگ ایرانه؟ هر قدم یه ناخوندا فرهنگ ایران رو گوه زده باشن، خراب کرده باشن. شما وقتی انشاء می نوشتی این انشاء رو چی کار می کردی؟ یا مثل من بودی، بابات مسافرت بوده، مادرت هم بنده خدا دیگه همین 4 تا پسر می خواد نگه داره، می دادی به برادرت، برادرت هم می خوند یه تو سری بهت می زن می گو این چیه، یا می دوزیدی انشاء از آقای صادق وجدانی که خیلی قشنگ انشاء می نوشت، بعدم خیلی کلماتش رو نمی فهمیدی. شما اگه انشاتون خوب بود می نوشتید، مستقیم می رفتید سر کلاس می نشستید تا معلم بیاد بگه پشو بیا انشا بخون، و اگه می خوندی چنین چیزی نوشته بودی اون معلم چه کار می کرد؟ حالا گوش کنید، مجسم شد براتون یه دختر 10 ساله که با موضوع انشاء خودش همه اعضای اصلی وزارتخانه آموزش و پرورش را به تعجب واداشت. یعنی همین جمله اول کافی که شما نخونید، اینو بندازید دور. چرا؟ چگونه انشای از خونه میره مدرسه، از مدرسه میره تو دفتر، از دفتر میره حالا ناحیه‌ای دیگه، الان همون موقع شیراز 2 ناحیه بود، بعد شد 4 ناحیه، لابد حالا 10 تا ناحیه هست، که اتفاقا به من گفتن شما اگه میخوای وایسا حتی سرپرست یه ناحیه بشی، گفتم نمیخوام. بعد از اینکه گفته بودن بیاد باشو مدیر هنرستان، گفتم آقا من میگم دبیر نمیخوام باشم، شما بگی بیام باشو مدیر. یادم افتاد این آقای شمس یه روزی آمد توی دفتر و نشسته بودیم داشتیم چای میخوردیم، اینجوری دفتری که دستش بود پرت کرد رو میز، گفت بی وجدانم، اگر من مشکل بین این دوتا فراش رو حل نکنم از فردا نرم مشکل خاورمیانه رو حل کنیم. حالا دوتا فراش کی بود؟ یکی آقای محمود آقا بود که نسبتاً جوان بود و نمیدونم مال کجای شیراز بود، مال خرامه و اینها بود، یکی آقای مشسفر بود که سنی ازش گذشته بود و این سالها بود در هنرستان بود. مشسفر مال یاسوج بود، لور بود، همونیه که بهتون میگم به همه کوچیک تا بزرگ میگو آقای مهندس، مهندس هم نمیگو. بعدم هر وقت بهش میگفتی یه کاری میگو چش روی ای چیشام، الان ایروم، الان ایام، الان ایروم، الان ایام، برای شما این کار انجام میدم. میرفت پیداش نمیشد تا دفعه دیگه، یا شما بهش میگفتی چی شد من سفر، میگو گرفتار شدم، یا دیگه شما رو خودت نمی آوردی. ولی مشکل این فراشا چی بود که آقای شمس با این همه سابقه، آقای شمس یه آدم بسیار مؤمن، ولی مؤمن خوب بود، مؤمنی که کاری به کسی نداشت بین خودش و خدای خودش، و خیلی با مزه و جوک و اینها بود و
این بعد از انقلاب شده بود به اصطلاح مدیر هنرستان و من دبیر اونجا بودم. این پرت کرد دفتر رو روی میز و رفت نشست، گفت بی وجدانم که اگر این مشکل حل نشه فلان. نگفتیم چی شده آقا؟ گفت این دوتا رو میبینید منو بیچاره کردم. اول گذاشتم، خب اونجا 6 روز مدرسه بود، شنبه یه شنبه، دو شنبه، سه شنبه، چهار شنبه، پنج شنبه، جمعه. گفت به یکیش گفتم که یه روز در میون، یه روز تو حیاتو جارو کن. یادتونه تو ایران علکی حیاتو جارو میکردم، شیراز قربونش برم از بس که خاک سیمان میومد میریخ رو سر مردم. بعدم حالا برگ درختی هم بود و اینها، چون هنرستان شیراز که قبلا محمد رضا شاه بود بعد طالقانی بود، خیلی جای قشنگ و دلبازی بود، آلمانی ها ساخته بودن، درخت های قشنگی داشت، نزدیک باغ ملی بود، به اصطلاح باد اونجا می اومده اینها، این برگا اینا رو هم که ایرانی ها باید هر روز جارو میکردن. گفتم یه روز تو جارو کن، یه روز تو جارو کن. گفت شنبه میام میگم چیز، اون یکی میگه که نوبت اون بوده. یه شنبه میام میگه نوبت اون بوده. گفت بهشون گفتم که بیان اینجا، این حیات مدرسه، مثلا این زمین والیبال از اینجا تا اینجا این نصف مال تو، از اینجا تا اینجا نصف مال تو، هر روز جارو کنین. گفت عصبانی شدم، به جای یه روز در میون گفتم هر روز جارو کنین ولی نصف. گفت الان برید نگاه کنید ببینید چه کار کرده. گفت دوتاشون جارو کردن، این آشغالا رو آوردن درست وسط این زمین والیبال، یه خط درست کردن گذاشتن که اگه باد بیاد از این وری میره تو زمین این، باد بیاد از اون وری میره تو زمین اون. و این بود. امروز با یکی از دوستان یه نوشته ای رو داشتیم رد و بدل میکردیم، گفتم اگه این مشکل این نوشته حل بشه، من و شما بعد میتونیم مشکل خاورمیانه رو حل کنیم. حالا انشاره یادم نمیره جلومه، ولی این مشکل خاورمیانه. حتما خیلی هاتون میگین بابا این ترامپ بالاخره صلح امارات با خاورمیانه. دوستان فریب این شالاتان رو نخورید. 2010 ده سال قبل در دوره حکومت اوباما و همین آقای جو بایدن، آقای فرهنگ حمید هستی یا نیستی، این صحبت ها شده و اگه به دقت به صحبت اینا گوش کنید، گفتن اولین پرواز آشکار بین امارات و اسرائیل، یعنی تا حالا ما پروازهای زیر آبی داشتیم و 2010 تا حالا اینها داشتن روابط و اینها، حالا چون شکست خورد جرد کوشنر در اون کاری که گفت من فردا یه روزه مشکل اونجا رو حل میکنم، بعدم پدرزنش این شالاتان اومد سفارت و ورداش جابجا کرد، مشکل فلسطینی ها رو بیشتر کرد و اینها، گفتن حالا یه کاری کنیم که قبل از انقلاب، به قول قبل از انتخابات، به قول شیرازی ها بگیم هنونوی کردیم. این شعر هنونوی آقای بیژن سمندر یادش بخیر و آقای تارمی، یدالله تارمی، که اینا کلمه هنونوی، هنونوی یعنی مثلا شما شاخ قول رو شکوندین، شق القمر کردین، یه چیز اینجوری رو بهش میگن هنونوی. اینا اومدن اینو گذاشتن که یه برگ برنده داشته باشن. ماجرای دیوار که میدونید پول مردم رو خوردن، هیچ وقت هیچ کشوری دیگه ای پول نداد، ضمن اینکه این گفت من مکزیک رو مجبور میکنم، شما بهتر و بیشتر از من میدونید، برگردونم شما رو ببرم توی این ایمیل که چرا آقای آریان پور میاد اینو منتشر میکنه. بله، موضوع انشا، میخواهم فاحشه شوم. اولا موضوع انشا رو دانش آموز تعیین نمیکنه دوستان، موضوع انشا رو معلم تعیین میکرد که همیشه هم این بود، علم بهتر از یا ثروت. در آینده میخواهید چه کاره شوید؟ موضوع انشا دوست عزیز این نیست. موضوع انشا لابد این بوده که در آینده میخواهید چه کاره شوید. حالا به اصطلاح این دختر خانم پاسخ نوشته، میخواهم فاحشه شوم. اونم هیچ کس موضوع انشا رو نمیمد اگه میگفتن در آینده میخواهید چه کاره شوید تو سه تا کلمه بنویسه میخوام معلم بشم. توضیح میداد چون شغل معلمی شغل خوبی است، چون به بچه ها می آموزد، چون نمیدونم فلان، آخرش جون میکن میگفت پس من میخواهم معلم شوم. درسته دوستان؟ ببینید ببینید چه چیزای این روی فیسبوک داره میچرخه، توی ایمیلا داره میچرخه،
و من و شما رو همینجوری داره میچرخونه. من امروز با آقای چمنارا صحبت میکردم از طریق هم کلکلای نوشتنی، یه ویدیوی 40 دقیقه هم ایشون فرستاده، لینکش رو میذارم شما هم ببینید، نظراتتون رو در این باره برای من بفرستید، برای خود ایشون بفرستید، بگید از طریق تلویزیون مردم متوجه شدیم و اینها. بعد چند تا سوال از ایشون کرده بودم، ایشون هم جواب داده و اینها، و میخوام بگم چرا یک کسی مثل آقای چمنارا که 30 سال از ایران اومده تا اومدم اینجا فکر کرده که یه گروهی رو از آمریکا ببره ایران، دوره خاتمی بوده بلکه یه کمی مشکلات حل بشه، دیده نه آقا شدنی نیست، برگشته اینجا پیله کرده به قانون اساسی. صبح که بلند میشه میگه به نام قانون اساسی، شبم که میخواد بخوابه میگه به امید قانون اساسی تا فردا. میگم آقا این نیست، باید برید گروه های ریشه‌ای تشکیل بدید، باید یه سیستمی رو دنبال کنید. شما چند نفر باهاتونن؟ میگه هیچ کس. میگم خب پس چرا میای میگی ما مردم ایران؟ پس اون 14 نفری که تو ایران شما ادعا میکنید با شما هستن، اونها که با شما نیستن، به تک تکشون شما بنویسید مینویسن نه آقا ما اصلا ما چه کار داریم. آقای همت زمانیان، ما یه دوستی داشتیم فامیلیش همت بود، بعدم داداشش چند سال اینجا با من در تماس بود، فکر کنم تو کار ویدیو و فیلم و اینها تو کالیفرنیاست. در صورت خیلی خوشحالم زمانی ها زیاد شدن. ما یه فامیل زمانی هم داریم، دکتر زمانی، که اونم تو دانشگاه بود، احتمالا الان دیگه بازنشسته شده، و اونم انسان، آقای دکتر حسین زمانی، اونم انسان بسیار شریفی بود و هست. و اما موضوع انشا، میخواهم فاحشه شوم به نام خدا. اول این که باید بگم خب نمیدانم که فاحشه ها چه کار میکنن، گوش کنید، میخواهم فاحشه شوم ولی نمیدونم فاحشه ها میخوان چه کار میکنن، ولی به نظرم شغل خوبیست. خانم همسایه ما فاحشه است، این را مامان گفت. شما دوستان اگر خانم بیننده وقتی 10 سالت بوده شما به مادرت گفتی که مثلا این خانم، اسم نمیبرم، خانم فلانی چه کار است، مادر شما به شما میگه فاحشه است و شما ازش نمیپرسی فاحشه چیه؟ نکنید دوستان، اینا رو ننویسید، خودمونو خراب نکنیم. آخوند نگه ببین مخالفای من یه مشت احمق عقب افتاده ای هستن. خب اول این که باید بگم خب نمیدانم فاحشه ها چه کار میکنن، ولی به نظرم شغل خوبیست. خانم همسایه ما فاحشه است، این را مامان گفت. تا پارسال دلم میخواست مثل مادرم پرستار بشوم و پدرم همیشه مخالف است، حتی مامان هم دیگر کار نمیکنه و من هم پشیمان شدم. شاید اگر مامان هم مثل خانم همسایه فاحشه بشود بهتر باشد، چون زن همسایه همیشه مرتب است، ناخونهایش لاک دارد، لباسهای قشنگ میپوشد، ولی مامان همیشه معمولی است و خانم همسایه را دوست ندارد. بابا هم پیش مامان میگوید خانم خوبی نیست، ولی یک بار که از مدرسه برمیگشتم بابا از خانه آن خانم بیرون آمد. پس من میخواستم بگم خب ایشون همسایه‌شون، یعنی مستأجرشونه توی خونه‌شون، یا همسایه مثلا اون ور کوچه این ور کوچه دیوار به دیوار یا هرچی، معلوم شد که توی خونه اینا نیست همسایه اینا. شما چند نفرتون از شغل همسایه هاتون خبر داشتید؟ حتی همون زندگی که من مثلا 60 سال پیش از 4 سالگی یادمه، تو کوچه های تنوره بغیری ها و نمیدونم محله چی بود، لب آب و سر دوزک و مسجد نو و اینا، چند تامون میدونستیم این خانمه چه کار است، اون آقایه چه کار است، اون کیه. خب یه نفر آرایشگاه داشت مثلا رسول جیگرکی، جیگرک داشت، میگفت این فهمیدون رسول جیگرکیه، این یکی چی داشت. خب نمیخونه این آقای مصطفی زاده کجاست که بگه من عاشق این کلمه تو هستم که میگی نمیخونه. آقا نمیخونه، خانم نمیخونه، آقای آریان پور نمیخونه، اینا رو نفرستید شما. تا پارسال دلم میخواست مثل برادرم، مثل مادرم پرستار بشم و اینها، ناخوناش اینجوری و اینها. گفت ازش سوالی، آهان، ولی یک بار که
از مدرسه برمیگشتم بابا از خانه آن خانم بیرون آمد، گفت ازش سوالی درباره کاری داشته. بابای من ساختمان میسازد، مهندس است. تو ایران مهندس ها ساختمان نمی ساختن، معمار و بناها ساختمان می ساختن، مهندس ها همش کار نظارت و اینا بود که به اصطلاح نقشه مخشه اینها. حالا ممکنه مهندس ها دست به ساختن و اینها هم بزنه. بابای من ساختمان می سازد، مهندس است. ازش پرسیدم یعنی فاحشه ها هم کارشان شبیه مهندس های ساختمان هست؟ از کی پرسیده؟ از باباش یعنی. خانم همسایه هنوز دم در بود و فقط کله اش را می دیدم. بابا یکی زد در گوشم ولی جوابم رو نداد. خودتونو بذارید جای بابای این دختر. از خونه فاحشه آمدید بیرون، دخترتون دیدتتون، سوال میکنه که بابا اینم میگه رفتم سوال کنم، سوال میکنه که بابا اینم همکارتونه، شاید رفته سوال کنه مامانش کجا، شاید رفته سوال کنه شما برق دارید، ولی تا اون گفته من ازش سوالی داشتم این فکر کرده همکارم، گفتن اونم همکار. ببینید اصلا این زشت، این نامه آمریکایی‌ها میگن به فهم من توهین نکن، میدونی فهم و شعور منو دست کم نگیر. ببینید اون احمقی که اینقدر وقت گذاشته اینو نوشته، به جاش 4 کلمه درست بنویس بگردی. یکی زد در گوشم، اون وقت اون بابای جرأت میکنه دختری که دیدتش رفته تو این خونه بزنه دختره رو، یا فوری بهش میگه بابا جون ببرم برات یه بستنی هم بخرم، صداشو در نیار. نمیخونه. اوکی. من که نفهمیدم چرا کتکم زد، بعد من رو فرستاد تو، در را بست. من برای این دوست دارم فاحشه بشم، چون فکر میکنم آدمهای مهمی هستن. مامان همیشه میگه که مردها به زنها احترام نمیگذارن، ولی مردها همیشه به خانم همسایه احترام میگذارن. مثلا همین بابای من. ببینید دوستان، این آوردن پایین خانواده های ایرانیه. یعنی حتی مهندسای ما به خانمش که پرستار بوده احترام نیذاشته، بهش گفته زنی که بشین تو خونه زنم، حالا که نشسته تو خونه میگه مردا به ما احترام نمیذارن، نکنید این کارو. خب مردها احترام نمیگذارن، ولی مردها همیشه به خانم همسایه احترام میگذارن. مثلا همین بابای من. زنها هم همیشه با تعجب نگاهش میکنن، شاید حسودیشون میشه، چون مامانم میگه زنها خیلی به هم حسودی میکنن. خانم همسایه خیلی آدم مهمی است، به آدمهای زیادی به خانه اش میآیند. خب این خانم فاحشه بوده، اینجوری که رفت آمد داشته اونجا رو کرده جند خونه، نه یه فاحشه درست حسابی که بره بیاد نذاره کسی بفهمه. از این دختره میفهمه که کسی میاد و میره، همسایش هم که یکی از یارا میگه که باید بره پیش استاد قانون اساسی امیرعباس فخرآور، منظور آقای چمنارا. خیلی ممنون. آقای زمانیان، همت زمانیان میگه که ارادتمند تازه و اولین بار توفیق صدا و سیمای مهربانتان را میبینم که در همین لحظه اسم فامیل خود را شنیدم که با واقعیت خودم تطبیق نمیدیدم. من هم زمانیان هستم، من همت زمانیان هستم، لطفاً اشاره بفرمایید، متشکرم و از این پس شنونده تان هستم. خیلی ممنون آقای زمانیان. اگر تا امروز برنامه من رو ندیده بودی و نشنیده بودی، باور کن نصف عمر تلف شده، ولی از امروز که داری تماشا میکنی میتونی با افتخار بگی که همه عمرت تلف شد و به صف دیوانگان و باشگاه حزب خران پیوستید. خیلی ممنون. ما خوشحالیم که دیوانه چو دیوانه ببیند خوشش آید. خب حالا گوش کنید دوستان، بعضی وقتها هم انقدر سر شلوغ است که جلسهاش را آخر شبها توی خونهشون برگزار میکنه و همکارهایش انقدر دوستش دارن که برایش تولد گرفتن. تصور کنید که این خانومه چه جند خونه ای را انداخته که این دختر 10 میگه بعضی وقتها انقدر شلوغه که جلسهاش را تو خونه را میندازه. یعنی نه یکی ساعت 10 بیاد، یکی 12 بیاد، میان پشت در وای میسن. ببخشید اینو میگن، میگن خانواده جلیل سلطنت، میگفت خانواده ما، خاندان جلیل سلطنت، که بعد شد
ما خاندان ذلیل سلطنت. جوک در آورده بودن از بس فرح گند کاری کرده بود در کاخ و رفته بود برای خودش یه کاخ خصوصی ساخته بود، حتی نامزد خودش رو از چی بوده ایلتاش بوده چی بوده از فرانسه آورده بود و اونجا بهش گفته بود آقا اونجا نامزد من بودی، بعدم باید با من ازدواج میکردی، خره بیا اینجا بازار آزاد هرچی میخوای ببر و بخور و هر کاری میخوای بکن. ورداشته بود آورده بود، جوک ساخته بودن مردم که میگفتن اینا اتاقاشون جداست، مثل همین ترامپ احمق که دلش خوش زن جوان گرفته، زنی که از بالا تا پایینش مصنوعیه. و هفته گذشته وقتی اون ایوانکا اومد رد شد، برید نگاه ملانیا رو به ایوانکا نگاه کنید، اینجوری لبخند میزنه تو رد میشه اینجوری میکنه. اینها دلشون خوشه. مثلا شاه خودش 40 سالش بود وقتی زن 20 ساله گرفت. اگه یه آخوند امروز این کارو بکنه، اما اون عکسشو میفرستیم برای هم دیگه، این بی‌ناموس با دختر خودش ازدواج کرد. اوکی؟ و اینا اتاقاشون جدا بوده. میگفتن شاه اومده در خونه، در اتاق فرع در زده، گفته کیه؟ گفته ما هستیم. گفته امشب خسته هستم، یکی یکی بیاین تو. حالا این خانومه هم گویا روش فرح خانومه داشته. بعضی وقتا اینقدر سرش شلوغ است که جلسه‌هایش رو آخر شبها توی خانهش برگزار میکنه و همکارهایش اینقدر دوستش دارن که برایش تولد گرفتن. من پشت در بودم که یکی از آنها بهش گفت تولدت مبارک. شما اگه دختر 10 ساله اینجوری داشته باشی که بره پشت در خونه همسایه، همسایه که شما میدونید فاحشه هست، وایسه گوش بده، بعد به این قشنگی به این صراحت بشنوه اونا دارن میگن تولدت مبارک، شما نگران این دختر در محلتون نمیشدید؟ محله‌ای که جند خونه نکست همسایتونه، نکنید، خجالت بکشید. والا من که دارم اینو برای دوستان میخونم دارم خجالت میکشم. خب آقای مبصری میگه تخریب فرهنگ، فریدون جوادی معشوقه فرح. نه قربونت بودم برم، این بعدن بوده آقای زمانی ها. فرح توی فیلم چیزم هست، آقای انصاری هم گفته وقتی فرانسه بوده قبل از اینکه بیاد ایران ممنوع خروج بشه، اردشیر زاهدی یه دستی رو سینه‌اش بکشه و یه آبی رو سرش بریزه ببرتش معرفیش کنه به دختر شاه که زن اردشیر زاهدی بوده، معرفی کنن بندازنش به خیگ شاه، اون نامزدش توی فرانسه منتظر بوده دل شکسته نشسته بوده، بعد این بهش میگه احمق پاشو بیا اینجا، خدا خواسته برگ ما برنده شده. اون یکی دیگه بوده، یکی دو تا صد تا که نداشته. این آخریا تازه میگفتن با آلندولن بوده که دوتاشون پیرن با عصا باد برن. خب بابا میخواست من را ببرد پارک، بهش گفتم امروز تولد خانم همسایه است و گفت میدانم. اصلا حالا تصور کنید امروز یه عده شلوغ ریختن تو اون خونه، این پس دخترم رفته دم در شنیده فلان اینا، بعد باباش میخواد ببرش پارک، میگه نه بیا بریم اینجا، اینجا تولد همسایه‌مونه. بابا هم میگه من میدونم. اصلا همچین صحبتی بین یک پدر مهندس و یک دختر 10 ساله، دختر 10 ساله‌ای که توی خونه مادر پرستار بزرگ شده، امکان داره؟ خب اگه امکان نداره نکنید. بهتون گفتم سالها پیش طرف گفت آقا ایران نگو، ایران دخترها همه شدن جنده، پسرها همه شدن معتاد. بعد همین خانم به آقای بهکام گفت که 99% مردم ایران رضا پهلوی رو میخوان. گفتم این 99%ی که میگید همین دخترهای جنده و پسرهای معتادن؟ اگه هستن خب چرا رضا پهلوی نمیگه آقا نکنید فعلا این کارا رو تا من بیام جهازیتونم بدم؟ شما نمیخونن. وقتی نمیخونه مثل این مونه که شما بگی 2 ضرب در 2 16، منم 2 تا 2 دلاری بهت بدم بگم حالا 16 دلار به من بده، 12 دلار کم میاری، چون 2 ضرب در 2 و 2 به علاوه 2 میشه 4. نگید 16، نگید 80، کم میاری، کم آورده. بله بابا میخواست من رو ببره پارک، بهش گفتن امروز تولد خانم همسایه است و گفت میداند. آن روز من تصمیم گرفتم فاحشه بشوم، چون بابا تولد مامان را هیچ وقت یادش نمیماند ولی تولد فاحشه را یادش میماند. تازه خانم همسایه خیلی پول در میآورد و زود زود ماشینهایش را عوض میکند، فکر میکنم چند تا راننده داشته باشه، میان دنبالش اینور اونور میبرندش. من هنوز با مامان و بابا راجع به این موضوع صحبت نکردم، ولی امیدوارم که بابا مثل کار مامان با
با کار من مخالفت نکند. این بود موضوع انشاء من و این انشاء رو این دختر نوشته، رسیده به دست مسئولین کدوم دولت؟ دولت جمهوری اسلامی ایران، که مردم خودشونو میزنن میکشن تو خیابون، گرسنه هستن، نامه میدن دست این مسئولین، اونا رو نمیخونن، ولی تمام مسئولین دولت نشستن این نامه رو دارن میخونن. دختری که 10 سالشه همش تو خیابونه، داره میبینه چه ماشینی میاد چه ماشینی میره، میدونه این خانومه چقدر درآمد داره، چقدر ماشیناشو عوض میکنه. این دختر 10 ساله است. حالا من باید اینو که بخونم چی بگم به خودم؟ اگه من این داستان رو قبول دارم، اگه این انشاء رو قبول دارم، باید چی بگم به خودم؟ بگید، بنویسید باید چی بگیم به خودم. آقای مبصری، خیلی از دوستان از جمله همین آقای غلام حسین مصبا از شما به خاطر برنامه هفته قبلتون تشکر کردن. امیدوارم باز بتونیم در برنامه‌های آینده شما رو داشته باشیم. با آمادگی از این بر من بتونم کانکشن یا ارتباط بهتری داشته باشیم و به اصطلاح اطلاعات شما رو به دوستان منتقل کنیم. خیلی ممنون. من روز جمعه هفته قبل یه چیزی گفتم راجع به این میکروفونا، گفتم این میکروفونا جدیدا که گرفتیم USB هست و یادم هم نبود که این بهش چرا میگن USB یونیورسال، نمیدونم ساب سامتینگ، حالا کاری نداشته دیگه، همه تون USB میدونید چیه و این واقعا یه انقلابی بود در تکنولوژی که شما به برق میزنی 5 خورده ولت میگیری، به کامپیوتر میزنی 5 خورده، به لپتاپت میزنی 5 خورده، به ماشینت میگیری 5 خورده و این همه سرای مختلف هم میتونی به اصطلاح داشته باشی برای چارجرهای مختلف، از این آیفون های 4 و 5 و اینها تا این اندروید و تا این یکی هم این. تنها کسی که متوجه شد من اشتباهی گفتم 3/8 پتیک بود و به من گفت که آقا شما میگی 3.5 میلیمتر 3/8 اینچ، 3.5 میلیمتر 3/8 اینچ نمیشه. دیدم درست میگه، 3.5 میلیمتر میشه 1/8 اینچ، ولی ما چون تو کار ویدیو و اینها یک کانکشنی داریم که 3/8 اینچ هست، من اینا رو اشتباه کردم با هم و عذر میخوام و ممنونم. بله، میگه که آقا این موضوع انشا فقط توهین به شعور مخاطب است و بس. شما اشتباه کردی آقای اکبر، این موضوع انشا نبوده. موضوع انشا این بوده در آینده میخواهید چه کاره شوید و این اینجام هست. اینجام میگه میخواهید چه کاره شوید، طرف میگه من بابام مثلا تو آتش نشانی کار مشکلیه، من نمیخوام، میخوام یه کار دیگه داشته باشم. اون یکی میگه کار پدر مادرم رو دوست دارم، میخوام این کار بشه. موضوع انشا درست بوده. این اصل مایه این نوشته که اصلا 100% معلومه دختر کلاس سوم یا چهارم. اولا شما به من بگید انشا از چه کلاسی شروع میشه؟ من فکر کنم 5 و 6، چون 2 و 3 و 4 و اینها علوم داشتیم و حساب داشتیم و دینی حتی زودتر از این اومد. بعد 5 و 6 بود که دستور زبان فارسی و انشا و اینها بود. در هر صورت خیلی ممنونم و پس شما هم همین احساس رو دارید و دیدید هر از چند روزی از اینا میاد. این هیچ فرقی نداره با یک کسی که یک بچه مریضی رو ور میداره میذاره یه جا، مینسه این بچه مثلا خواهر منه بیان کمکش کنیم، هیچ فرق. یعنی اونی که پول از جیبتو میگیره شرفش بیشتر از اینی که میاد اینجوری وقت آقای آریانپور رو میگیره، که آقای آریانپور یادش بیاد که 40 و چند سال پیش به ازهاری بیچاره چی گفته، که آقای آریانپور داغش تازه بشه که ببین شما تیمسار نیرو دریایی هستی، ول میکنه میگه من میخوام برم جاکشی کنم. خب وقتی که نخست وزیر اون مملکت جاکشی میکرد برای شاه وضعش خوب بود، اونای دیگه هم جاکش بودن براشون میشه یه شغل خوب و میبینه هر کسی جاکشی میکنه دور بر شاهه، میگم یه احمقی بود تا چند مدت پیشم برای من
چیز مینوش. این افتخارش این بود که شاه اگه میخواسته یه جا سوار اسب بشه، پله نبوده یا کرسی نبوده یا پاش تو رکاب نمیرفته، این دلا میشده، شاه پا میذاشته رو کمر این میرفته بالا. اولا اسب سواری که با زین و با رکاب نتونه سوار اسب بشه، بهتره بره سوار عمش بشه. دوما همین آقایی که میگم، یادم هم نیست فامیلیش آقای نور بود چی بود، بیچاره برادرش هم هوملس و اینها بود. بله، این یه دفعه عکس منو گذاشته بود بین دوتا سگ، و اون دوتا سگ عکس سگایی بودن که مال شاه بودن. بعد یه دفعه وقتی این عکس رو گذاشت، من براش نوشتم که دوستان من دیروز این افتخار رو داشتم که برم منزل آقای نور، یا هم چیزی نوری هم چیزی، و ایشون و همسرشون لطف کردن با من عکس گرفتن. بعد بهش گفتم آخه پوفیوز، تو که نمیتونی حریف من بشی، من سر صد تا مستور تا حالا کوبیدم به دیوار، خدا میدونه چند تاشون رو حمله قلبی دادم، حالا فردا نیان سومون کنن بگن بابای من که مثلا 90 سالش بوده مرده، سوربی بهش حمله قلبی داده. ببینید آقای اکبری میگه سالهای آخر دبستان انشا میومد، یعنی یا پنجم یا ششم، پنجم یا ششم، یا باید 11 سالش باشه یا 12 سالش باشه. حالا بعضیا بله چشیرم زیاد میگرفتن، بچه رو 4 ساله 5 ساله میفرستادن بره، ولی اگه با شناسنامه گرفتی فرستادیش رفته دیگه، با اون شناسنامه تو خونه هم میگی، نمیگی بچه من کلاس ششمه ولی 10 سالشه، یا میگی 12 سالشه یا میگی بچه من کلاس ششم. در اصل دوستان وضع ما اینه. حالا مثلا آقای آریانپور، من سالهاست ایشونو میشناسم، ایشون یه اندیشکده‌ای داره، اندیشکده مثل همون آگاهی و شناخت، ولی چیزای راجع به دریای خزر و قانون اساسی اینها، و چند تا برنامه‌شون هم من دیدم شرکت کردم که چندین نفر میان میشینن و صحبت میکنن اینا، بعد بیاد وقتشو بذاره که من میخواهم فاحششم. حالا شما هم رفتی فاحشش، اگه فاحشه ها وزشون انقدر خوبه که توی محلی زندگی میکنه که همسایش مهندس و پرستاره، هر روزم ماشین عوض میکنه، خب چی بگیم، این تبلیغی میشه برای این شغل شریف. خب ترامپ به طرفداران خود گفت دوبار رأی بدید، چون این آدم شالاتانه میگه که حالا که میگن با نامه، شما هم با نامه رأی بدید هم روز انتخابات برید اونجا. دوستان این کارو نکنید، این جرمه و قانونن میتونن شما رو بگیرن و ببرن. حالا آیا این بشه رئیس جمهور یا نشه، این که نمیتونه بعدن بیاد بگه همه اینایی که این جرمو کردن من میبخشم، چون جرمای مال استیت و اینا رو نمیتونه ببخشه. هر استیتی شما هستید غیر قانونیه که دوبار رأی بدید. اگه نمیخواین با نامه رأی بدید، برید اونجا وایسید تو صف، سعی کنید چیزام بپوشید که خواستم بگم کزاز نگیرید، کرونا نگیرید، ولی به حرف این گوش ندید. این یه آدم شارلاتانیه، این یه آدمیه که افرادی که در راه این کشور کشته شدن میگه اینا یه مش آدم ترسو و بزدلن، من چرا برم سر قبر اونا، داره بارون میاد. از اون طرف خودش موقع جنگ ویتنام بوده رفته نامه قلابی گرفته که توی ته پاش یه استخون انقدی داره که من فکر کنم این استخونه توی عصبش اینجا به مغزش زده که همه چی هم قاطی میکنه. اینم از این. بله ترامپ میگه تاریخ و فرهنگ خیلی مهم است. ویدیوشو من گذاشتم توی فیسبوک، حتما برید نگاه کنید. و این همون ویدیویه که آقای فرهنگ حمید رفته نگاه کرده، به جایی که به خودش فکر کنه من چه مغزی دارم، چه کجاش عیب داره که دنبال یه همچین شالاتانی هم، میاد به سوربی میگه آه سوربی چرا این ویدیوها رو میذاری؟ میگم آقا این گفته یا نگفته؟ اگه من که گفته های این رو نقل میکنم اینقدر به شما بد به اصطلاح تأثیر گذاشته، بدتون اومده، ببین اون مردک که اینو میگه چقدر به اصطلاح داره بد میگه، آف میزنه یا خارج از نوته یا خارج از خط. این هم از این. بله یک ایمیلی اومده بود برای من که نشون میداد این میز و نیمکت های پارک چجوری میسازن. خب خیلی ها دوست دارن این کارها رو خودشون انجام بدن، بسازن، بعد سرگرمی و اینها. من اصلا خوشم نمیاد، چون من به اندازه کافی تو عمرم کار
چه کار چه بیگاری انجام دادم. بنده از 11 سالگی با شاگرد نجاری و نمیدونم کارهای مختلف کار میکردم تا همین الان هم که میبینی دیگه کارهایی که مجبور نیستم نمیرم کار رو به عنوان سرگرمی انتخاب کنم. من اینو برای پتیک فرستادم چون نشون میداد شما چجوری دو تا نیمکت درست کنید و یه میز که اینا رو اینجوری بلند میکنید جا میفته و اینها. وقتی اینو فرستادم پتیک گفت نه آقا خیلی ممنون، بعد این اگه بخوای بسازی از ساختش گرونتر در میاد. گفتم بذار برات یه داستانی تعریف کنم، حالا شایدم آقا رضا هم بیننده برنامه باشه و داشته باش بشنوه. یه دوستی ما داریم، این خواسته بود خانمش رو سورپرایز کنه و برای خانمش مثلا یه کمد بزرگ اینجا بهش میگن واک این، یعنی شما میری تو کمد راه میری. آلمان من یادم خود اون کمد می‌خریدیم، از آیکیا می‌بردیم می‌خریدیم می‌بستیم بعدم مینداختی دور، مستأجر بعدی میمد. اینجا خونه‌ها همه کمد داره، خونه‌های جدید، خونه‌های قدیمی کمدای چیز. ولی ایشون گفته خب این کمد کوچیکی می‌خوام یه اتاق رو برای این خانم بکنم کمد. نقشه و یوتیوب هم همه روی یوتیوب نگاه می‌کنن می‌بینن یه دختر خانم میاد سینه‌ش هم تا اینجا اینجوری دریل هم گرفته، دستش مته هم گرفته، دستش متر هم زده به کمرش، نمیدونم چکش هم زده به این کمرش، قنبلش هم اینجوری وقتی هم میشینه متر میکنه تا فلان جاش پیدا میشه. طرف میگه خب اگه این میتونه منم میتونم. میاد نمیدونی بابا این پشت صحنه 10 نفر دارن میبرن و میدن دستش و اینها، چوبا رو آوردن اینها. خلاصه این دوست ما رفته بود بیش از $3,000 ابزار خریده بود، اره برقی نمیدونم چی فلان اینه این اینو این. آخرش هم طوری شد که کتفش احتیاج به جراحی پیدا کرد. آقا اونی که میاد اینجوری دریلو میگیره با من و تویی که تا دیروز فقط نشستیم سر کلاس درس دادیم حالا میخوایم اینجوری کنیم فرق میکنه، اون کار هر روزشه. ضمناً چون کار هر روزشه میدونه کجا به خودش فشار نیاره. شما نگاه کن اگه یه روز بری کمک یه نفر سعی میکنی بیشتر از اون بار ببری، ولی اون میدونه اگه امروز زیاد بار برد فردا نمیتونه کار کنه و فرغون رو خالی میبره، بیل رو پر نمیزنه و الی آخر. خلاصه اینم تجربه این چیزی که من برای پتیک فرستادم، حالا براتون نشون میدم. میگه سوربی پسر عمه من که خیلی هم اسلامی بود در حین دیدن برنامه شما در بلژیک دچار سکته قلبی مختصر شده بود 1 سال قبل، دیگه برنامه شما رو براش نفرستادم. ببین بهش بگو که این نعمتی بوده که نصیبت شده، اگه برنامه‌های سوربی رو نمی‌دیدی ممکن بود در حین رانندگی این سکته انجام بشه، تصادف کنی بمیری. پس هم باید از سوربی ممنون باشی هم حمایت کنی برنامه‌هاشو. دوستان حمایت رو یادتون نره، نوشتم اینجا تلویزیون مردم به حمایت شما احتیاج دارد، مخصوصا که باید دوباره $799 به اضافه مالیات و اینها منهای 5% برم اون کامپیوتر و سیستمی که گفتم فردا از مایکرو سنتر بگیرم. مایکرو سنتر دوستان اگر دارید فکر کنم شیپ هم میکنه، اومده تقریبا رو دست دل و اچ پی و اینها، خودش چیزا رو میزنه به هم براتون طبق سفارش. این همون اولی که کامپیوتر آمده بود میرفتیم میگفتیم آقا من اینو میخوام اونو میخوام اینها، اینجوری میبنده ولی خیلی ارزون تر میشه. فکر کنم بهش هم میگن space something براتون پیدا میکنم نشونتون میدم. خلاصه اینم از این. اولا به پسر عمت سلام برسون و بگو مثل که همه پسر عمه ها این اشکال رو دارن. پسر عمه های من البته چند تاشون فوت کردن ولی همشون این مشکل قلب رو داشتن، البته بعضی هاشون هم باید چی بود. میگه صدا سوربی در فیسبوک هست ولی در مردم تیوی بسیار ضعیف، من برای مردم تیوی باید صدا را تا حد اکثر ببرم. بذار الان این کار انجام بدم ببین چی میشه در مردم تیوی، این را هم میارم اینجا. حالا بگو ببینم مردم تیوی هم خوب شد یا نه. نگاه کن ببین الان بهت نشون میدم، الان دو تا میکروفون رو فرستادم مردم تیوی، اون وقت حالا این یکی بود تا اینجا میاد با وجودی که من لولش رو گذاشتم اینجا، ولی این یکی با وجودی که لولش رو گذاشتم رو 10 میره تا قرمز و زرد و اینها. اینم از این. درصد ممنون و متشکرم که هستید و به ما مشکلاتمون رو میگید و
ساعت 3:30 11 دقیقه دیگه با آقای امیر حسین لادن خواهیم. دوستان اگه یه نفر امروز بعد این همه ماجرا که از خوبی های شیر و ماست و لبنیات تعریف کردن بیان بگن که شیر نخورید و شیر اتفاقا به پوکی استخوان کمک میکنه به خاطری که سرده و بلغمه و اسید داره و برید کله پاچه بخورید، شما باور میکنید یا اینا هم جز شوخی های اینترنتی میگیری؟ یه نفر تحقیق کنه به من بگه. Perfect sound volume now on both sides. مرسی. همون شما باشی به من بگی کجای کار اشکال داره، من درستش میکنم. اینه که بعضی وقتا شما میگی که آقا این چیه، از صبح تا شب داره اینجا میچرخه کار نمیکنه. بعضی وقتا لازمه که یه نفر ناظر باشه. اینجا توی کمیته های مجلس یه چیزی هست به نام اوورسایت، یعنی نظارت میکنه، که ترامپ همه اینها رو هم فلج کرده یکی یکی، مثل همون پندمیک، مرضهای به اصطلاح همگی که سازمانش اصلا بس، مثل اون ورد نمیدونم هلت چی که پولشون رو قطع کرد و اینها، این اونا رو هم از بین برده و اوورسایت وجود نداره. اوورسایت یعنی به اصطلاح کسایی که نظارت میکنن بر کار دیگران. این هم از این ماجرا. شیر برای استخوان خوب نیست، کله پاچه خوب است. اینو مطمئن نیستم، باید امتحان کنم بعدا بهتون خبر بدم. و اما آنتی ویروس، ما وقتی اوردر دادیم این کامپیوتر رو گرفتیم و حالا اون کامپیوتر رو مکفی، این مکفی هم آدم جالبیه، برید زندگیشو نگاه کنید، یه آدم یلغوزی که آمد یه آنتی ویروسی ساخت و بعضی ها میگن اصلا خودش شروع کرده ویروس رو ساخته، بعد آنتی ویروس ساخت، بعد میلیاردر شد، بعد رفت کشور خرید، رفت جزیره خرید، بعد اونجا آدم کش فراری شد. چجوری فرار کرد؟ با دخترای جوان دوباره برگشت آمریکا، الان هم دیگه صداش در نمیاد. مکفی میاد به شما یک سال به اصطلاح چی میده، که اینم جز همین پولاییه که این کامپیوترها که میخری، اون کامپیوتر قبلی که خریدم HP، این HP و اینا اگه کامپیوتر 2000 دلاری رو شما امروز میخرید 600-700 دلار، به خاطر اینکه یه پولی از مکفی گرفته، یه پولی از نمیدونم اون گرفته، یه پولی از اون گرفته، همه این آشغالا رو ریخته تو کامپیوتر شما. من وقتی مکفی برام نوشت که مبارک باشه کامپیوتر جدیدت، بیا آنتی ویروس ما رو بذار، یادم افتاد به فیلمی که چارلی چاپلین، ببین امروز همش دارم راجع به فیلم صحبت میکنم، فیلمی که چارلی چاپلین شیشه فروش بود و من نمیدونستم قدیما تو آمریکا یه نفر شیشه میذاشته پشتش میمده، وقت شما مثلا شیشه شکسته بود صدا میزدی. اینا از همون قدیم به کارهای پورتابل و موبیل و اینا عادت داشتن. خلاصه بعد چارلی چاپلین دید آقا خیلی بازارش کساده، یه پسری رو استخدام کرد، این پسره قبل از خودش میرفت سنگ میزد به شیشه ها فرار میکرد، شیشه هایی که میشکست ربع ساعت دیگه اون همسایه صابخونه اومده بود بیرون دنبال این بود که شیشه رو کیش کنده، میدید چارلی چاپلین از ته خیابون داره میاد. حالا این آنتی ویروس هم اینه. ولی با همه اینا، با وجودی که ما کاکسی که میگیریم بهمون آنتی ویروس میده چون مال بیزینس هست و اینها، باز قلقلک شدم و اینو گذاشتم به شما نشون میدم و ببینید چی میگه. مثلا وقتی که اسکن رو زدم که حالا یا فول یا کویک، نوشت 256,000 تا فایل و فولدر و اینها رو ما اسکن کردیم و هیچ مشکلی پیدا نشد. اینه، نگاه کنید، یه چیزی همینجور حالا میچرخه تا وقتی رسید 100%، که اینم شما دو تا آپشن دارید، یکی فول هست یکیش کویک. فول یعنی همه کامپیوترم، کویک یعنی سریع. بله، آقای زمانیان میگه ترامپ میگه این 4 سال قبول نیست، من باید 12 سال رئیس جمهور بشم. بله، ببینید الان میگه 5863 تا فایل رو اسکن کردیم و چیزی ندیدیم، در صورتی که با اون فول که میذاریم میگه 62,000 تا. اون میره حتی اون چیزایی که به کامپیوترمون وصله اونا رو میگه. ماجرای 12 سال حکومت ترامپ، اینو یه جایی وقتی هی داشتن اونا میگفتن 4 more years، به شوخی که جدیه، گفت فقط 4 سال دیگه، اونا گفتن 12 سال، یعنی حالا 2 دوره بعدم بیاد قانون رو بریز به هم و اینا، مثل رئیس جمهور چین که کردش مادام العمر، تو هم یه همچین کاری کن. در صورت دوستان، من ازتون
واقعا عاجزانه خواهش میکنم، مخصوصا الان که این به طرفدارانش گفته برید تقلب کنید و دو بار رأی بدید، حتما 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 رأی بدید، چون شماها آدمای خوبی هستید، کارهای غیر قانونی ها میکنید، یک بار حالا یا به وسیله نامه، ولی مطمئن بشید که به دستتون رسیده ارسال کردید، یا به وسیله رفتن در جایی که امنه از لحاظ بهداشتی کارشون رو خوب انجام میدن. اینم چارلی چاپلین و شیشه فروش، ماجرای آنتی ویروس و مکفی. و دوستان لطف کنید اگه این برنامه رو از یوتیوب تماشا میکنید، این پایین یه دکمه قرمز هست، اون رو کلیک کنید، سابسکرایب میشه رنگ سربی یا رنگ خاکستری، سرب میدونید رنگش خاکستری یا توسیه، بعد وقتی اون شد کلیک یه ناقوس یا زنگوله هم بزنید، اینجوری اگه برنامه زنده رو نبینید، من بعد از برنامه زنده برنامه رو میذارم رو یوتیوب، برای شما میاد که آقا یا خانم ایکس یا وای یا هرچی ویدیوی جدید سربی اونجا هست، مخصوصا الان که هر روز دیگه برنامه نداریم و فقط هفته یه باره، اون بهتره که اینجوری بهتون یادآوری میکنه و سربی رو فراموش نمیکنید. بعد دنبال یه چیزی میگشتم که این آقای جیمی، اون پسره که انگلیسیه، توی برنامهش میگفت سابسکرایب یوتیوب، فالو نمیدونم فیسبوک، لایک اون، و از همه اینا یه مثل شیر ساخته بود قشنگ. در هر صورت سعی کنید لایک رو بزنید، سعی کنید فالو کنید روی فیسبوک هم، اگه ما رو فالو کنید گویا وقتی برنامه شروع میشه یا یه پستی ما میذاریم براتون میاد، و بیشتر و مهمتر از همه شیر کنید با دوستانتون. و اما ترامپ گفته بود dead American soldier are suckers and loser که در موردش صحبت کردم. آقای چمنارا، من ویدیوشون رو روی بالاترین میذارم، روی فیسبوک میذارم، روی توییتر میذارم، یه هفته ایم چند روزی وقت میدیم شما تماشا کنید، بعد اگر دوست داشتنیشون هفته آینده ممکنه برنامه خودم رو یه چند دقیقه 30-40 دقیقه زودتر شروع کنم با ایشون یه کلکلی داشته باشیم. اینجا نوشتم آقای فرهنگ حمید دوست یهودی ما، میدونید که الان یهودیا دانسته و نادانسته صهیونیسم شدن و کتاب خودشون رو هم حتی قبول ندارن که آقا خدای شما گفته شما مملکت ندارین، شما قوم سرگردان هستید چنین و چنان، و اون خدا از شماها عاقل‌تر بوده، میخواست شما همه جای دنیا باشید و همه جای دنیا نفوذ کنید، حالا شما گرفتار چند تا احمق شدید، اینا میخوان شما رو برگردونن توی منطقه خاورمیانه که حالا امروز بله شما نمیدونم گنبد چیز درست کردین در مقابل موشک و اینها، ولی سون و لیدر یه موشکی چیزی پیدا میشه که از اون عبور کنه و شما رو بزنه. من یه ویدیو تماشا کردم که میگفت به اصطلاح ایران، این خامنه ای و اینها دارن فلسفه اسلام شیعه رو مثل امپراتوری کوروش از دریای سیاه تا مدیترانه توسعه میدن. اگه در این مورد کسی خونده اطلاعاتی داره و میخواد صحبت کنه بیاد. و میگفت که اینها دیدن که وقتی نفوذ دارن و صدور کردن، صادر کردن این اسلام یا انقلاب اسلامی رو، الان قدرت‌های بزرگ مثل آمریکا، انگلستان، اروپا ازشون حساب میبرن. حالا هرچی مردم تو ایران گرسنه باشن، هرچی سهام خراب باشه و اینا، اونا کاری به اینا ندارن. میگه که سوبی در مورد شیر گفتی یا شیر گفتی، شیر یا شیر، من در بچگی به چند تا دکتر بردم چون شیر نمیخوردم، حتی یک دکتر اطفال شیر مادر من را براش بردیم، مزمزه کرد و گفت بد شیر مادر بدمزه نیست. سالها بعد فهمیدم که شیر باعث ترشی معده و هارت بر میشدم. پسرم از روز اول تولد به توصیه دکتر شیر نخورده، الان قدش هم حدود 6 فوت هست ولی هیچ لبنیات نمیخوره، چند بار اشتباهی در مهد کودک به شیر داده بودن، دچار دلدرد شده بود، لاکتوز تولرنس در دهه 80 در علم پزشکی کشف شد. خیلی هم ممنون و متشکرم. و این هم از این ماجرا. 3:28 است، اجازه بدید که من آقای امیر حسین لادن رو
به اصطلاح دعوت کنم تا بیان و درباره آخرین مقاله‌ای که اندیشکده بله اینه اینجا نوشتم برای ایشون. آقای لادن پژوهشگر و نویسنده‌ای هستند که فعال سیاسی اجتماعی هم هستند و اندیشکده آگاهی و شناخت رو هم نشونتون میدم، به اصطلاح وبسایتش رو، که شما بتونید در حین برنامه اونجا به اصطلاح سری بزنید و با ایشون بیشتر آشنا بشین. و ساعت هم 3:29 هست، 29 دقیقه هست، میریم به سراغ به سراغ آقای لادن. امیدوارم صدا هم اونجا هم خوب باشد. بسیار عالی، درود بر شما. خیلی ممنون آقای لادن عزیز. دوستان اجازه بدید من تصویر آقای... یه مشکلی هست. چه مشکلی هست آقا؟ من اولا صداتون رو درست نمیشنوم، در ضمن نمیبینم اتون. نه، دیدن که تصویر من از اینجا میره توی کامپیوتر، تصویر شما مستقیم میره اونجا، اون مشکل نیست، ولی صدا الان صدا بهتره؟ بهتر شد. من. خیلی ممنون. گوشی خدمتتون باشه، بذارید. آها، اتفاقا همین، چون ویدیوی من روشن بود صدا کم بود. حالا بذارید من اینو آقای لادن هم با ما هستن. آقای لادن اینجا بسیار گرم و شرجی است، اونجا چه خبر؟ اینجا ما تقریبا هر روز بارون داریم، یعنی خیلی شرجیه. آره جالبه، از صبح تا عصر گرم میشه، بعد عصر بارون میاد، دوباره فردا همین ماجرا اینجا هم هست. خب دوستان عزیز، سلام میکنم به آقای امیر حسین لادن و به ایشون خوش آمد میگم. ممنونم که دعوت ما رو قبول میکنن و ایشون یه مقاله نوشتن که روی بالاترین فیسبوک و توییتر هم یا دیروز یا پریروز قرار دادم. اگر همون ماجرایی که گفتم شما سابسکرایب بشین یا فالو کنید، این مقاله و اینا هم براتون میاد. مقاله این هفته شما آقای لادن: قوانین و نهادهای اجتماعی باید همراه و منطبق با پیشرفت دانش و شعور انسان و همگام و همزمان با اکتشافات و اختراعات روز باشد. اولین پرسشی که به فکر من رسید اینه که خب چرا روی این موضوع شما اینقدر تاکید داری؟ مگر همین ما نیستیم که به سخنان چند هزار ساله زرتشت یا لوحه کوروش افتخار میکنیم؟ اونها هم قدیمی هستند. چجوریه که در رابطه با دین اسلام 1400 سال به اصطلاح خیلی کهنه و قدیمی و عقب افتاده است، ولی درباره اونها نه؟ درود بر شما، درود بر بینندگان تلویزیون مردم و هممیهنانون، خوشحالم در کنار شما هستم. خیلی خوب باید بگم که یه به قول آمریکایی‌ها پرسش 6 میلیون دلاری مطرح کردیم. مشکل دید و باوری نیستش که چند هزار سال یا 1400 سال قدمت داره. بدون تردید دید و باورهای قدیمی و قابل استفاده در زندگی امروز ما وجود داره. یکی از دوستان اندیشکده، اعضای اندیشکده در مورد هخامنشیان و نمیدونم کوروش و زرتشت همینو بیان کرد. میگفتش که اگر جایی از هخامنشیان به نیکی یاد میشود، برای عدالت و آزادگیشون بود. مشکل ما با اون دوران مسئله فقط زمان نیست، زمان کلیدشه. مسئله اینه که یک بعدیگری، انحطاط و برخورد مرغ یه پا داره
وجود داره. هممون در این مورد با برداشت‌های آخوندهای میهنمون آشنایی داریم. منظورم همین موقعیت ها داره. شما نگاه کنین که میگن که وقتی میخواین وارد دستشویی بشین باید اول پای چپتون رو بزنین یا پای راستتون. وقتی وضو میگیرین آب رو دو انگشت بالای آرنج میریزین یا یک انگشت. این مهمات بیهوده جز اتلاف وقت چه نفعی برای مردم داره؟ آیا موضوع وضو گرفتن چیزی غیر از نیاز انسان به نظافته؟ در زمینی که گذشت زمان رویدادها و نوآوری‌های رو به همراه داره، این رویدادها دید و باور انسان رو تحت تأثیر قرار میدن، خواسته های مردم و نیازهای جامعه رو دگرگون میکنن و انتظارات جدیدی به وجود میارن. تازه شما نگاه کنیم به چند مثال. برای مقابله با دیفتری که چرت گلوه، ما میایم گردن مریض و گردن بیمار رو میبندیم به امامزاده یا اینکه بهش آنتی بیوتیک میدیم بر درمانش. برای مقابله با ویروس کرونا چطور؟ دعای صحیفه سجادیه خامنه‌ای رو میخونیم؟ برای مقابله با زلزله آیه فاطره میخونیم یا یه ساختمونی درست میکنیم که طبق تکنیک امروز باشه، اون چی که یا آموخته ایم به مرور زمان؟ بنابراین بدویت جامعه 1400 سال پیش پاسخگوی زندگی امروز نیست. مدنیت جامعه امروز تازه با حتی مدنیت جامعه امروز در گروه پویایی قوانین و نهادهاشه. در این مقاله اشاره شده به زندگی و آداب و رسوم صحرای عربستان 1400 سال پیش. میخوام چند تا از اون چی بهش میگیم نمونه ها رو برای بینندگانتون بخونم. این دقیقا مال اون زمان و مال اون هاست. مرد عرب پیش از سفر شاخه های گل رتم را گره می زد، پس از بازگشت چنانچه گره باز شده بود برای او به این معنی بود که زنش به او خیانت کرده و باید نابود شود. در خوشسالی هیزم دیرسوز را به دم گاو می بستن، او را بالای تپه یا کوه می بردن و هیزم را آتش می زدن. گاو به هر سو می گریخت تا توجه خدا را به خوشسالی جلب کند. یکی دیگه، پس از درگذشت یک شخص ثروتمند یا قدرتمند برای اینکه در آن دنیا پیاده نباشد سر و گردن شترش را به طرف پشت می‌بستند، در چاله می‌انداختند بدون آب تا جان بدهد. برای حفظ سلامتی در مقابل وبا و اجنه به گردن استخوان خرگوش آویزان می کردن و برای دور نگه داشتن ویروس و اجنه عربده می کشیدن. اینا چند تا از نمونه هاست. در زمینی که هممون با ماجرای شرم‌آور و غیر انسانی زنده به گور کردن دختر نوزاد آشنایی، اون اصل اساس زندگیشون دزدی و چپاول، اسیر کردن و تجاوز، خشونت و بربریت و قتل عام بود. این بخشی از زندگی عادی و روزمره اون دوران بود. دقیقاً روشی که پس از 40 سال حکومت آخوندی در ایران جاسازی و عادی کرده. سپاسگزارم. ممنونم از شما. دوستان میپرسن که اگر لطف کنید منابع این، معمولا دیدم که شما این کار رو انجام میدید وقتی بله حتما میگن منابع گفته ها یا نوشته هاتون رو هم بگید ممنون میشم و حتما. بله از این بابت ممنون. لینکشو براتون میذارم که بتونین به دوستان بدید. بسیار ممنون. آقای لادن، به نظر میرسه که اعتراض شما اینه که مذهب با زمان پیش نرفته، درست میگم؟ بله درست کاملا. ببینید مسئله
تنها مذهب نیست با زمان پیش رفتن، یعنی تنها مذهب نیست که با زمان پیش رفت نرفته، باز زمان پیش رفتن یه حالت عمومی داره، یه تکامله، تکامل هم یه پروسس. برای اینکه این مسئله تکامل رو یه خود روشن کنیم و پروسه رو یه خود روشن کنیم، میخوام یه ماجرای قابل لمس رو با همدیگه مرور کنیم، یه ماجرایی که همه میتونن بهش چیز داشته باشن، تماس داشته باشن، و اون اتومبیل ماشین 130 سال پیش وارد بازار شد. حالا با چند سال پایین بالا، برای اینکه تا قبل از اون یکی اینجا یکی اونجا بوده، داریم وقتی که میرسه به پروداکشن داریم در اون مورد صحبت میکنیم. 130 ساله وارد بازار شده. در آغاز درشگه‌ای بود با موتور، یعنی بی در و پیکر، خیلی خشن، خیلی اصلا توش میشستین راحتی وجود نداشت و اون گاری موتوری بود که چرخاش بدون فنر، موتورش نیاز به هندل زدن، نمیدونم همه دوستان هندل یادشونه یا نه، و طی دوران آروم آروم گام به گام کامل شد، راحت شد، امن شد و تغییراتی هم که میکرد که چندین سال به زمان برد که حالا با هم مرور میکنیم، حتی به وسیله یک شخص و یک کشور نبود. برای مثال هنری فورد تو آمریکا بود و کارل بنز در آلمان که دو تن از پایه‌گذاران بودن. استارت ماشین که جای هندل رو گرفت 20 سال طول کشید. در اون زمان که استارت به وجود اومد، یعنی 20 سال بعد از شروع، تنها 4200 اتومبیل تو آمریکا بود. 20 سال بعد، یعنی تا پایان دهه 1920، بدن اتومبیل فولادی شد، ترمزاش هیدرولیک شد، لاستیکا با فشار کم، یعنی راحت‌تر، بی‌صداتر، و در اون زمان 23 میلیون اتومبیل تو آمریکا بود. پروسه ادامه داره. 40 سال بعد در سال 1960 80 میلیون اتومبیل بهتر و کاملتر. 40 سال بعد در سال 2000 134 میلیون اتومبیل، خیلی راحت و سریع و امن. طی این پروسه تکامل موتور، بدن، در و پیکر، چرخ و لاستیک، باتری، صندلی ها و غیره، همه پیشرفت کردن، همه تغییر کردن. در اون زمان وسایل ایمنی مثل کمربند و وسایل راحتی مثل شیشه رو با برق بالا و پایین بردن، صندلی ها رو اتوماتیک جور کردن که راحت بشین، و امروز که همش شده کامپیوتر. امسال 287 میلیون اتومبیل در آمریکا وجود داره. ببینید، این دیگه فکر کنم یه مثالیه که همه هم میتونیم باهاش رابطه داشته باشیم. همونطور که میبینیم تکامل یک پروسه است، ولی این دید و برداشت و اندیشه 1400 ساله طی 14 قرن کوچکترین تغییری که نکرده به جای خود، اصرار دارن که همه چیز باید مو به مو، کلمه به کلمه همان باشد که آن روز گفته شده. مشکل ما تو میهنمون باورهای یک بعدی، دید و برداشت‌های منحط و خلأ دانش و بینشه. مشکل حکومتیه که میخواد با دید و برداشت و نسخه 1400 سال پیش زندگی امروز مردم در قرن کامپیوتر و فضا رو هدایت کنه و مشکلات جامعه قرن 21 رو پاسخ بده. جامعه روحانیت، آخوندها، از نظر دانش و بینش و شعور، دید و برداشت هنوز در دوران بدویت هن. ببخشید، اجازه بدین همین روش رو در مورد خودمونم به کار ببرید. آیا دانش و بینش بعد از 14 قرن تغییری نکرده؟
آیا نوآوری ها و تکنولوژی امروز با دیروز یکسانند؟ آیا دید و برداشت و توقعات 1400 سال پیش با دید و خواستهای انسان امروز تو یک مدار و همخوانند؟ آیا شهروند امروز کوچکترین شباهتی به انسان دیروز داره؟ امروز کدوم انسان عاقل و بالغی میپذیره که توانایی تشخیص خوب از بد رو نداره، نیاز به قیم و آقا بالا سر داره؟ گوسفندیه که نیاز به چوپان داره، اونم چه چوپانی؟ آخون، عقب افتاده ترین و کمدان ترین قشر جامعه. سپاسگزارم. ممنونم از شما آیه لادن. با شناختی که من از شما دارم، احتمالاً دوستان بیننده هم با شما آشنا هستن، هم از طریق نوشته هاتون هم از طریق برنامه های تلویزیون، شما با مذهب و باور مردم فکر نمی کنم مشکلی داشته باشید یا ضدیتی داشته باشید، پس شاید بد نباشه، شاید هم لازم باشه که یه مقداری این موضوع رو روشن کنید. در ضمن با در نظر گرفتن قدمت 1400 ساله، دید و برداشت آخوندها برای زندگی امروز چه گامی باید برداشت؟ و بالاخره میرسیم به همون جمله کوتاه چه باید کرد. حتما. با سپاس از پرسش بسیار اساسی و در ضمن تشخیص کاملا درستتون، در رابطه با بخش نخست پرسشتون، روشنگری، ما در اندیشکده نه ضدیتی با مذهب داریم و نه کوچکترین مشکلی با باور مردم. مذهب و باور اشخاص مربوط به زندگی خصوصی خودشونه. مشکل ما با کسانی که مدعی نمایندگی پیامبر و جانشین امامه، خودشون رو قیم و آقا بالا سر مردم میدونن، کسانی که با اتکا به اطلاعات ناچیز و محدود 1400 سال پیش و موهومات و خرافات ناشی از کمدانی بر جامعه سوار شدند، مانند آخوند خمینی و خامنه‌ای و آخوندهای دیگه مثل نمیدونم جنتی و خاتمی و صدیقی و بقیه، سخنانشون در حد دانش و بینش و شعورشونه. ما نباید تعجب کنیم که سخنان پوچ و بیمعنی میگن. هممون یادمونه اقتصاد مال خره، ما متخصص نمیخواهیم، من میزنم تو دهن آمریکا، یا راه حل هایی که برای زمین لرزه و ویروس ارائه کردن. این همون پدیده از کوزه همان برون تراوت که در اوست. باید پرسی آیا زندگی بادی نشینان نیمه وحشی آن روز که با دانش و بینش غریبه بودن میتونه راهگشای مشکلات امروز ما باشه؟ آیا کوچکترین شباهتی بین 1400 سال پیش و امروز وجود داره؟ آیا میتونه انسان امروز رو با قوانین قیمومت و آقا بالا سری و محدودیت های 14 قرن پیش هدایت کرد؟ انسان امروز به اقیانوسی از اطلاعات و دانش و بینش از طریق کامپیوتر و اینترنت دسترسی داره. شهروندیه که هم میدونه، هم میفهمه و هم میتونه با اراده و انتخاب زندگی خودش رو اداره کنه. ولایت فقیه و شورای نگهبان و نمیدونم تسلیحات مصلحت متعلق به قرون بیخبریه، دوران ناآگاهی و بدبیت. حتی دوران ارباب رعیتی سلطنت پایان سپری شده. امام امتی مذهب که چه عرض کنم. انسان امروزی با دانش و بینش به مقام شهروندی رسیده، نه اراده و انتخابش رو واگذار میکنه، نه حق و حقوقش رو تسلیم دیگران. شهروند خودش تصمیم میگیره، شخصا انتخاب میکنه، آگاهانه قدم برمیداره. امروز روز برابری انسانها، عدالت اجتماعی و حکومت مردمیه، و اما پاسخ به بخش
دوم پرسشتون که برای زندگی امروز چه گامی باید برداشت رو با هم یه مروری میکنیم. من فکر کنم دو باور اندیشکده آگاهی و شناخت که ما رو در مقابل ولایت فقیه قرار میده میتونه راهگشا باشه. باور نخست اندیشکده رو قبلا از من شنیدین، تو نوشته هم دیدین، اینه که امروز خردگرایی و پذیرش ارزش و آبروی انسان حکم میکنه که همه چیز باید برای زندگی انسان و در خدمت انسان باشه. نوع حکومت، قوانین حاکم بر جامعه، آموزش و پرورش، سیستم اقتصادی، حتی ایدئولوژی و مذهب، همه و همه باید برای آسایش، آرامش و پیشرفت انسان باشه. اینی که براتون خوندم از دیباچه اندیشکده است. و اما باور دوم اندیشکده، حکومت به طور کلی یا خدا سالاره یا مردم سالار، یعنی یا مدعی مشروعیت الهیه یا منتخب مردم. در چارچوب باور نخست که با هم مرور کردیم، تنها حکومت انسان مدار و مورد پذیرش شهروند امروز حکومت مردم سالاره. اونم باز چندین بار پیش از این با هم گفتگو کردیم که منظورمون از حکومت مردم سالار اونه که مشروعیتش از مردمه، مثل آمریکا که قانون اساسی با ما مردم آغاز میشه. حکومتیه که از مردمه، به وسیله مردمه، برای مردم. و اما این دو باور اندیشکده با دو اصل ولایت فقیه کاملا در تضاد. اجازه بدیم اون دو اصل رو با هم مرور کنیم. اصل نخست ولایت فقیه میگه در جمهوری اسلامی فرض بنان است که انسانها قادر به تشخیص راه از چاه نیستند و باید تابع روحانیت که جانشین خداوند و مبین دین هستند باشند. اصل دوم میگه جمهوری اسلامی بر این باور یا در این توهم که ولایت فقیه نه امری انتخابی یا انتصابی بلکه امری الهی است. میبینیم که این دو اصل کاملا در تضاد با دو باور ما. و اما اون چه باید کرد آخر، برنامه ما در اندیشکده بر پایه جمهوری دموکراتیک و لائیک ایرانه. اینم قبلا هم تو نوشته هام دیدین، هم تو گفته هام، برای اینکه این ما بهش اعتقاد داریم. برنامه ما، منظورمون از جمهوری نه به سلطنت، دموکراتیک آری به انتخاب، لائیک نه به فقاهت و دخالت آخوند. ایران یعنی همه چیز باید در چارچوب فرهنگ، یک پارچگی ملت و تمامیت ارضی کشور باشه. سپاسگزارم. ممنونم از شما. آقای اکبری از آلمان نوشتن که معلومه که قوانین صدر اسلام تا الان خیلی تغییر کرده، ولی با قبول این تغییرات نان قشری از جامعه به نام آخوندها بریده می شود. و آقای سلیمانی از آمریکا نوشتن که قانون اساسی آمریکا شروع می شود با All men are created equal. چطور بردهداران که این قانون را نوشتند برابر بردگان خود بودند؟ پرسش بسیار بسیار به جاییه. اولا گفته جناب اکبری منم همونطور می بینم و گفته جناب سلیمانی کاملا درسته، ولی فراموش نکنیم داریم راجع به پروسه تکامل صحبت میکنیم. میبینیم که تو آمریکا آروم آروم تغییرات به وجود داره. اون چیزی که اون موقع نوشتن در حد دانایی و شعور اون زمان بوده، نیازهای خودشون بوده، الان به درد امروز نمیخوره. ما هم داریم همینی میگیم که اون چیزی که 1400 سال پیش در صحرای عربستان به وجود اومده پاسخگوی نیازها و خواسته های امروز مردم نیست. و میبینیم که تو آمریکا
یه قرن بیشتر طول کشید یه تغییرات کوچیکی داده بشه، 50 سال دیگه طول کشید که یک قوانینی گذاشته بشه. و تازه با این فرض کنین حق رأی به زن و حق آزادی سیاه یا برابری اشخاص، فقط قانون میتونه اینو گام اول برداره. گام دومش اینه که باید با آموزش و پرورش و طی سالیان دراز این چیزی که بهش به انگلیسی میگن مایندست، یعنی اون نحوه اندیشه مردم رو تغییر و تحول درش ایجاد کنه که بتونه برسه به روز. سپاسگزارم. بسیار ممنونم از شما آقای لادن. شما یه جایی گفتید که عقیده و به اصطلاح باور هر کسی، یه دوستی برای ما اینو فرستاده، من نشون میدم. اینو من در برنامه قبل خودم هم نشون دادم که هر عقیده‌ای محترم نیست. عقیده فاشیست ها، عقیده هیتلر، عقیده گاوپرست ها، کوکلس کلان، عقیده کسی که با غم سر فرزند 2 ساله خود، و اون رو چجوری میتونیم به اصطلاح توجیه کنیم که بله من عقیده اون رو عمل نمی کنم ولی بهش به نوعی احترام میذارم. نه، من حتی شاید مسئله احترامم یه خود برای بعضی زیاد باشه. مسئله اینه که یه چیز خصوصی و شخصیه. اگر نیاد عقیدهش رو نخوره، نخواد زور چپون کنه به دیگران، مربوط به زندگی خودشه. توی خونه خودش هر کاری که دلش میخواد میتونه بکنه، هر اندیشه‌ای که میخواد میتونه داشته باشه، میتونه روزی 24 بار نماز بخونه یا نخونه، اون به خودش مربوطه. به قول شما گاوپرست باشه یا نباشه، نه، من حتی نمیدونم که ما نیاز داریم به عقیده هر کسی احترام بذاریم. ولی تا زمانی که نمیخواد عقیدهش رو به ما زور چپون کنه، ما بهش میتونیم با هم بی طرف باشیم. خیلی جالب بود و کافی. همین که برای خودش نگه داره، به ما حقنه نکنه یا ما رو مجبور نکنه، همه اینا اینه که اشکالمون اینه که میان ما رو میخوان مجبور کنن که حرف اونا رو قبول کنیم و راه اونا رو بریم. آقای لادن از شما بسیار ممنونم و اجازه بدین تشکر کنم از آقای دولتشاهی. ایشون اون صفحه اندیشکده .net رو برای آقای اکبری و دوستان دیگه گذاشتن و نوشتن که برای آگاهی و شناخت بیشتر و بنمایه ها به تارنمای اندیشکده بروید، اندیشکده .net. هم از ایشون ممنونم، هم از شما که مهمان برنامه بودید. امیدوارم آخر هفته خوبی داشته باشید به امید روزهای بهتر و آینده روشن‌تر. من هم آرزوی آخر هفته خوبی رو برای شما بینندگان و همیهنانمون دارم. خیلی ممنون که با ما بودید. سپاسگزارم. دوستان عزیز اجازه بدید که ضمن خداحافظی از آقای لادن و تشکر از شما که ما رو همراهی کردید، بهتون بگم که امروز ساعت 4 بعد از ظهر برنامه ای از آقای حسن ارشاد داریم که 1-2 هفته مشغول اون شلوغی های ماه محرم و اینها بودن و برنامه شماره 285 رو از ایران فرستادن، ولی آقای عباس سعیدی در رابطه با ماتریالیست و ماتریالیزم ساعت 6 بعد از ظهر، یعنی الان که ساعت تقریبا 4 هست، 3:57 به وقت واشنگتن و نیویورک هست، 2 ساعت و 3 دقیقه دیگه برنامه آقای سعیدی رو داریم. توی اون برنامه هم من باهاتون هستم، اگر سوالی چیزی دارید حتما با ما باشید. ممنونم از آقای مازیار عمران که ایشون از من پرسیده بودن اینستاگرام. آقای عمران باور نمی‌کنی، به خاطر شما امروز می‌خواستم اینستاگرام رو با تلفن نشون بدم، دستگاه رو گذاشتم اینجا، نصب کردم یکی از این مکش هایی که به شیشه ماشین میزنیم میچسبی و اینها رو هم گذاشتم رو میز، ولی چون این میز تخته ای هست رفتم اومدم دیدم افتاده و خوب شد نشکسته بود، چون اگه شکسته بود مثل که 40-50 دلار میگیرن تا این شیشه روش رو تعمیر کنن، اون وقت میومدم
به شما میگفتم به خاطر شما بوده، خلاصه بدهکار نشدی و رفتی، به خیر گذشت. از آقای سلیمانی و دیگر دوستان ممنونم. اگه این برنامه رو با دوستان خودتون شیر کنید، شما هم میتونید در تلویزیون برنامه داشته باشید. ضمناً این هم فکر خوبیه که اینجوری صفحه ساعت و اینا رو نشون بدیم و بدونید چه روزی هست چه ساعتی هست. ما از همون قدیم حداقل روز رو نوشتیم، چون دیدم حتی دوستانی که برنامه رو نگاه میکنن بعضی وقتا به شک میفتن این برنامه رو یه دوست دیگه ای به عنوان واچ پارتی ادمین از شروع میکنه و برای من میگن که این برنامه زنده است، میگم نه حالا نیمه جانه، وقتی ریران یا بازپخشه نیمه جانه. روز جمعه است، اگه اهل مشروب و اینها هستید بنزه کافی بنوشید یا اصلا ننوشید آب، و حالا که دیگه گفت شیرم نخورید، برید سراغ کله پاچه تا استخون هاتون پوک نشه. یه سوزنی هست که خانوما میزنن معمولا 6 ماه یه بار که پیشگیری میکنه یا سرعت پیشرفت پوکی استخوان رو کم میکنه. اینا رو همه رو میتونید تحقیق کنید و با دکتر خودتون صحبت کنید. باز هم ممنون و متشکرم که با ما بودید. بهترین ها رو برای شما آرزو میکنم تا برنامه های دیگه، و پی میگیریم برنامه ها رو با آقای حسن ارشاد از ایران. مرسی.